نمیدونم واقعا. میتونم حرف بزنم؟ ببین لحظه‌ای به ما گفتی که ما هیچ کاری نمیتونستیم بگیم، ما هم فریز شده بودیم. شما مسیر خزانه رو به سمتی بردی که یک شخص دیگه اومد با شما دست داده. شما الان داری میگی من رفتم رأی بخرم، به قول شما اگه من میخوام خب که تو بیای تو بازی من نیستیم به خدا به خاطر کاری نه اگر اینو داری فکر می‌کنی میگه اومدی سمت من دیدی از من چیزی در نمیاد. نه بله در نهایت من اگر رأیم نداشتم سروش می‌خواست رأی بده به ساحل، حالا چه من اصلا رأی میدادم چه نمیدادم. رأی دوم ساحل رو من دادم. بله شما از نظر من باید بیشتر روی دروغ‌هایی که میگی تمرکز بکنید. شما نمیتونی از آخر داستان رو تعریف کنی بیای اول، از اول تعریف کن بریم آخر، ما آخری رو خودمون. شما حرف بچه‌ها لطفاً خواهش می‌کنم شما که انقدر دفاع از حقوق زنان میکنین، هی داره خانم صحبت میکنه 5 ساعته. قطعا نمیتونی بگی بی تاثیر بود حرف سحر. آقا ما یه سری حرف زدیم طبق همون عمل کردن دیگه. آره دیگه به خودشون فکر کردن تا به نفر ما. اونا که هیچ، یعنی راه دیگه ای نذاشتین برام که بخوام فکر دیگه ای بکنم. گفتم این حرکت تو باعث شده که بچه‌ها فکر کنن ما با هم تیمیم. یا خودتو انتخاب کن یا تیمو انتخاب. نه همیشه این نیست. دیروز اصلا همچین گزینه‌ای نبود. دیروز همچین گزینه‌ای بود سحر. و این رو بدون که به شدت به نفع خودت خواهد بود. تو اگر کسی رو انتخاب نمی‌کردی خودت حذف می‌شدی، ولی این کارو نکردی. آیا تو میتونستی به خودت رأی بدی؟ نه هیچ. چرا نمیتونستی؟ گفتی یک نفر. بله. تو از هوشت استفاده نکردی. احساس میکنم مسعود به خاطر اینکه سحر هضم نشه داره تمام نگاه‌ها رو میاره سمت سروش. من احساس میکنم شما یه ابزاریش اینجا شدی، یک دست آماده برای رأی داشتی که آماده است، همه موضوع تو رو میدونستن. شاید مسئول به من اعتماد نداشته باشه ولی من به مسئول اعتماد دارم. عزیزان من، شما وقتی میرید در خزانه شرایط خیلی سختی هست، سکوت کن برو کارت انجام بده. اگر هم به شما نمیگفتم شما باز انقدر بی‌معرفت بودیم که باز یک مدل دیگه ای بگید. نه دیده شدن، نه پول، هیچ چیزی ارزششو نداره که این اتفاقا بیفته. سحر، آفری که روی میز قرار داره باز کردن یا نکردنش کاملا به دلخواه خودته. پس اینکه سحر میگه نه من باید اونو باز می‌کردم. بعد ساحل وارد تیم و تیم کشی نشد، وگرنه اونم اگر میخواست بازی کنه میدونید که خوب میتونست بازی کنه. من تا جایی که بتونم سعی میکنم که بفهمونم به آدما که مافیای این بازی کیه. تنها کسی که نمیدونسته من بودم که اینقدر فشار آوردم که بهش گفتم ای فیلم داری بازی میکنی که دیگه منفجر شد. همون لحظه آخر در اومد گفت اینجا عدالت رو برقرار کنم به اندازه خودم. مشکل بزرگتر سر رو میبینم تو این ویلا. هر روز صبح میگه من دیگه صحبت نمیکنم، کاری نمیکنم. امروز دیدی گفتم تو هم هر روز همین حرفو میزنی. هر روز میگه ولی شب رای خودشو میده. آره. واو چه میزی. به به. دست منو باید بگی عزیزم، یکی تو دست منو. مرسی. چه خبره؟ به به. سلام. سلام. چطورین؟ خوب. چه چه خوابی من نگاه کن رو صندلی رو. چشم بسته بر رأی بدیم. بریم سمتشون بگیم این. چی کار داری میکنی؟ بشینید تا بقیه بچه‌ها بیان ببینیم چه خبره. سورپرایز داریم. سورپرایز فکر خوب. کنم بذار یه کاسه آب اینجاست. میخوایم ببینیم کی طاقتش بیشتره توی این هوا این آب رو سرش خالی کنی. من این کارو بکنید، کار دیگه با هم نکنید. بچه‌ها خوشگله؟ خیلی داشتی؟ خیلی دست درد نکنه. ولی چیزی که خودتون به من گفتین اینه که به زیبایی‌ها اعتماد نکن. من کی گفتم؟ چه حرف تو دهن من میزنی؟ هر حرفی میگم شما گفتید. اصلا من یه همچین دیالوگی از دهنم در نه نمیاد. گفتین اعتماد نکنین ولی من این زیبایی هم چسبوندم بهش. تو فکر میکنی چه اتفاقی برد؟ خب یکم فکر کن، یه کاسه آب اینجاست. فکر کنی؟ تو هر
توپن؟ توپ شم هم هست. حالا دیگه شمع نمیدونم چیه. اینجا یه جلوی هر شمی، جلوی هر لیوانی یه کارت هست. کارتش 1 2 3 4 5 6 7 من کارت رو ندیدم. منم ندیدم چشام سلام. هر کی یه کارت برمی‌داره، چشم بسته، سلام به یکی دیگه یه پوینت میده. من نمیدونم. بعد صورتمون رو می‌کنیم تو این میشوریم میریم خونمون. شاید هم اینجوری باشه که هومن داره میگه. شما چی فکر میکنی؟ من فکر می‌کنم چیه الان باید داستان؟ چشم بسته اینجوری کنیم رای بدیم. چشامونو باید ببندیم انتخابی بکنیم. اونا که تو هم چیه؟ من چشام یکم ضعیف. کدوم ها؟ اینا توپن. یه مش پینگ پونگ یه چی شد؟ خدا نمی‌بینیم. یه کاسه آب همون پایینه. اون کارتا چیزی روش نوشته شده؟ آره من دارم میبینم. چی نوشته؟ نوشته مارشو. من امشب میره خونه‌اش. پشتش که مارشو نوشته. من میتونم حدس بزنم چی میشه. ما هر کدوم چشم بسته میایم یه کارت رو جابجا میکنیم جلوی یک لیوان دیگه میذاریم. سلام. شب بخیر. خیلی سرد. یا خدا دست چشمن چرا گذاشتن؟ اصلا من خیلی خوش اومدم کسی با من حرف بزنه. خب بچه‌ها همه چی عالی. خدا شکر. یه لحظه چشم ببندم بیام. نه زوده. من توضیحات بدم بعد چشاتونم میبندی. خیلی عجله داری هومن. به یکی دیگه از چالش‌های جذاب مارشو خوش اومدید. توی این ویلا راجع به تمام یعنی اکثر چیزهایی که راجع به اعتماد باشه صحبت شده جز یک چیز، اون هم دروغگوییه. اینجا به اسم هر کدومتون، به اسم هر شخصی 3 تا ظرف وجود داره. اوکی؟ که داخل هر کدوم از اینها یه توپه. اسم شما هم روی این کارت ها نوشته شده. از شما یک سوال میپرسم. به نظر شما کی توی این ویلا از همه بیشتر دروغ میگه؟ قبل از این که جواب بدید چشماتون رو با چشم‌بند میبندیم. نخند هومن. به شونه هر کسی که دست زدم میاد یه دونه از این توپ ها رو بر میداره. هر فردی یعنی مثلا شما میتونی یه دونه از این برداری، یه دونه از این اسم، یه دونه از این اون. اوکی خب بر میداره و داخل اون ظرف آب میندازه. بعد جسارتا اگه می‌خواستیم بیان برداریم دیگه توپ نبود چی میشه؟ جان؟ توپ تموم بشه مال یه نفر. مال یک نفر تموم شد چالش تموم. آها یعنی شما من الان چشمم بسته است، شما دستتون رو میذارین رو شونه امیررضا. بله بعد چشم‌بندو برمی‌دارید. نه ایشون میاد اونجا. بله. میاد مثلا از توی لیوان من 3 تا توپ برمی‌داره میگه هومن دروغگوترینه مثلا. نظر هر کسی که دارم میگم متوجه بشم. بعد ما چشم‌بندامون رو در میاریم، شما میگین که مثلا فلانی. بله از اسم هر کسی هم یک دونه توپ میتونید بردارید. مثلا به طور مثال یه دونه از مسعود میتونی برداری، یه دونه مثلا از هومن میتونی برداری. به این صورت یعنی از هر شخص. از خودمون نمیتونیم برداریم. از خودت دروغگویی؟ اگه فکر می‌کنی دروغگویی؟ آره یعنی میگم این چیزام بذارید. اولویت هاتون رو بچه‌ها انتخاب کنید. بعد یه سوال اگر کسی از نظرمون دروغگو نباشه چی؟ مثلا اگه کسی از نظرمون دروغگو نباشه چی؟ دروغی ندیده باشه یه دونه رو انتخاب کنید. آخه دروغ ندیده باشیم چجوری تهمت بزنیم؟ باید برداریم. یعنی دقیقاً باید تهمت بزنیم. کدومتون احساس نکردید شخص دیگه‌ای داره یک دونه دروغ بهتون میگه؟ اگر که حاضرید بریم سراغ چالشمون. ببخشید میشه درخواست کنم که لباسام داخل بیارن؟ خیلی نمی‌تونم. من به بچه‌ها فرما میگم براتون بیارم. خب چشم‌بنداتون رو ببندید لطفاً. خب چشم‌بندامون رو چک می‌کنید ببینیم. بله چشم‌بنداتون هم چک میشه. چشماتون رو ببندین. اگر که دوست داشتین لطفاً کفشاتون هم در بیارید که موقعی که حرکت میکنید صدا نیاد از حالا پاهاتون. ممنون میشم. کفشاتون و کتونیاتون رو بچه‌ها درارید. اصلا جان خیلی سخته. همتون درارید که صدایی جایی درز نکنه.
آقایون هم در بیارن؟ بله بچه چشم بسته کفشاتون رو در میارن. بله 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 دراریم بچه ها دراریم. واقعا دوست دارم بگوش مسلمون نیستی جوراب اسپورت فقط من پوشیدم. چشماتون رو ببندید. زوره به خدا تو مسلمون نیستی. خب من باید تست کنم ببینم که چشماتون رو کاملا بسته باشین. بله تقلب نکنید یه وقت خدایی نکرده بچه ها یه ذره شیطونن اتفاقی پیش نیاد. خب آی بچه هاشو تو فکر فرو رفتی سهر اینقدر فکر نکن تو خیلی فکر درگیره. نمیدونم که به کی بگم که کسی دروغ نگه. کسی که در اولویتت حالا فکر میکنی شما دیگه الکی رای باید یعنی باید بیای نه بابا یه توپ برداری. خب بچه ها حاضرین؟ حاضرین؟ بله بله. بچه ها استرس دارم. استرس نداشته باشید همه چی عالی. کنم نباید حرف میزدم. به نظرم یکی که اصلا دروغ نمیگه رو باید بگیم. کسی صحبت نکنه که فکت اشتباهی آره بله حتما. ببخشید من حرف زدم. کاملا سکوت. کاملا سکوت. کاملا سکوت لطفاً. خب بچه ها دوباره میگم توضیح میدم که هر وقت دست به روی شونه هر کدومتون گذاشتم به آرومی از جاتون بلند میشین، چشم‌بندتون رو باز میکنید، بعد میرید سراغ لیوان‌هایی که داخلش توپه. اوکی؟ اوکی. خیلی خیلی مراقب شیطونیاتون باشید. خیلی خیلی سعی کنید دست به چشم‌بنداتون به هیچ عنوان نزنید بچه‌ها. دست به چشم‌بنداتون نزنید. فقط تایمی اجازه دارید که نشستید و دوباره چشم‌بند رو میبندین. چک بشه لطفاً. صدای ضربان قلبتون رو میشنوم کاملا میشنوم. کاملا آروم، استرس نداشته باشین اصلا. سرفه سعی کنید نکنید بچه ها.
کاملا سکوت. فقط بچه‌ها بگم بهتون یک بار دیگه توضیح بدم که هیچ کس اسم خودش رو نمیتونه برداره. شخصای دیگه. به محضی که آروم نشستید سر جاتون لطفاً چشم‌بندتون رو ببندین و چک کنید که مشخص نشه جایی. هر شخصی میتونه توپ چند نفر رو برداره. هیچ مشکلی نداره. خب آروم بشینید سر جاتون. هنوز بازی ادامه داره. خب من سویشرت تبسم بدم. بپوش. چشماتون رو ببندید همگی همچنان. خب یه نفس عمیق. چشماتون رو باز کنید. داشت خوابم میبرد. خوبی؟ استرس بله بپوشین. کفشاتون رو بپوشین. حالتون خوبه؟ لرزیدن تو. مرسی. خب چی میبینید؟ بچه‌ها من دوربینم ضعیفه. میتونید بله حتما بیاین دور میز ببینید که چه اتفاقی افتاده. خدا ازامتش. سهر سو من اسم خونم نگاه کردم. من یه دونه خدا رو شکر زدم. چقدر جالب. الناز دروغگو. برام جالب شد. خب بچه‌ها اگر که دیدید لطفاً بشینید سر جاتون. من تبسم صفت یعنی برعکس یعنی نیستی دروغ. آها برعکس. بچه‌ها بشینید سر جاتون. من خودتون اونوری. خب سحر دیدی که چه اتفاقی افتاد؟ بله. شما رو دروغگوی این ویلا شناسایی کردن بچه‌ها. یعنی 3 تا از توپای شما نیست.
حرفی نداری بزنی؟ از خودش چی دفاعی بگم نمیخوای دیگه؟ بکنی؟ قطعا به خاطر داستانهای دیروز بوده و امروز دیگه. دیروز و امروز. صحبت‌های امروز. امروز چه اتفاقی نمیدونم، چون من افتاد؟ واقعا به کسی دروغی نگفتم. حالا اما نظر دروغگو شناخته شدی. نظر بچه‌ها این بوده، برام محترمه. یعنی هیچ دفاعی دیگه نداری از خود بکنی. چی بگم؟ میگن دروغگو، من بگم من بچه از دروغگو نظر نیستم. شما چیه؟ چرا؟ این تصمیم رو گرفتن دیگه. دروغگوترین فرد این ویلا شناخته شد سحر؟ از امیررضا شروع میکنیم. فکر میکنم که صحبتایی که باید کرده باشیم و کردیم. همسر کلا از امروز اصلا فکر میکنم بحث سر همین بود. و من ترجیح میدم که صحبتامو خصوصی با خودش انجام بدم اول، بعد توی جمع نمیشه یعنی عنوان کنی؟ ترجیح میدم اول با خودش صحبت بکنم. روزا؟ من با خودش امروز صحبت کردم به خاطر اون خزانه‌ای که با هم دیگه رفته بودیم، حالا قرار بود نگیم پیش بچه‌هام، حالا حلش کردیم. قطعا به خاطر همونه که تو پاش خالیه دیگه. و هومن نظر شما؟ فکر میکنم به خاطر هم جریان دیروز و امروز که به وجود اومده است دیگه. بگم منم همین نظر رو دارم. تو خودت هم که البته یه توپ خالی داری. برام خیلی جالب شد. منم یه توپ خالی دارم. و اینکه فکر کنم آره. من 2 تا خالی دارم. هومن هم داره. آره. الناس تو 2 تا خالی داری؟ الناس 2 تا داری؟ الناس 2 تا داره. سروش 2 تا داره بچه‌ها، اجازه بدید من بگم. سحر 3 تا داره، سروش 2 تا داره، هومن 1 دونه داره، الناز 1 دونه داره و تمام. خب هومن ببخشید قبل از که هیچ دفاعی هیچ صحبتی نداری. تعجب کردم، نمیدونم چه دروغی گفتم. چشمندم که برداشتم ولک شوک شدم. یکی از توپا مال من گذارید. چرا؟ منی که تا حالا یه دروغ به هیچ کدومتون نگفتم. با همتون صاف بودم، دوست، رفیق. چون خط قرمزم دروغه. اصلا دروغ نمیگم به هیچ عنوان. اما توپ خالی داری، لیوان خالی داری. آره دیدم، مثلا این رفتم اونجا شوک شدم. دوست دارم نظرشو بدونم. حالا روزی این که من یه حرکت دیده بودم قبلا از هومن که توی شب رأیگیری محسن داشت رأی جمع میکرد برای من که من رو بده بیرون، ولی و اون قضیه هنوزم برای مبهمه و فرصت نشده راجبش باش صحبت کنم، ولی حس ظنی بهش ندارم و پس دروغی هم ازش نمیگیرم. الناس شما؟ واقعا جا خوردم. چرا؟ خیلی برام عجیب شد این چی عجیب شد دقیقا؟ میشه کوچولو توضیح بدی؟ همین که یک نفر اینجا فکر کرده که من دروغ میگم و خیلی دوست دارم که نمیتونم اسمشو بگم که جرأت داشته باشه یا با دل و جرأت باشه و بیاد در موردش با هم حرف بزنه. شاید دروغ نگفتی، یه چیزی رو پنهان کردی. خب طرف کرده که دروغ گفتی. آره این دروغه، بحث سر دروغه. همین کار رو با کسی کردین، النازی که اصلا هم تا حالا اصلا بینتون نه صحبتی شده نه چیزی، همیشه صاف بوده. بحث سر پنهونکاری نیست. خب نه، وقتی من یه چیزی رو پنهان میکنم شاید طرف مقابلم فکر کنه من نمیخوام بگم یا دارم دروغ میخوام بگم یا ربط پیدا میکنه بالاخره، میدونی؟ از نظر من پنهانکاری خودت فکر چیه؟ من فکر میکنم پنهانکاری متفاوت از دروغه، به خاطر اینکه دروغ گفتن یعنی که من یه چیزی رو بیان کردم خب و حالا الان یعنی پنهانکاری تا به الان داشتی جز دروغگویی؟ نه اونم نداشتی؟ نه، من فکر از نظر من معنیش متفاوته چون این بازی سر دروغ بود و برام جالبه. خیلی دوست دارم که بتونه بیاد با هم صحبت بکنه در موردش. کسی که توپ رو برداشته. آره دقیقاً. آخه یک نفر نبوده. چرا یک نفر بود. یک نفر بود. نه یک برای نفر. من یک توپ. برای شما یک برای نفر من بوده. 2 نفره. برای سروش 2 نفر بوده. بله. اوکی. خب نظر شما راجع به بچه‌ها که دروغگو شناخته شدن؟ والا چی بگم، فکر کنم برای سحر که کاملا مشخصه اگه بچه ها رأی دادن مشخصه دروغگو یا نه؟
نه مربوط به اینه که خب هر کسی به هر حال اومده حسی که نسبت به کسی داشته اومده رأیشو داده، این کاملا مشخصه. قطعا هم یه چیزی در دل خودش نسبت به اون شخص احساس کرده، یا مثلا سر یه موضوع احساس شخصیش این بوده که چیزی که داره از طرف میشنوه نمیتونه درست باشه، یا حداقل چیزی که داره میشنوه با اون چیزی که طرف موضع خودش اعلام کرده حالا مطابقت نداره. من برای سحر رو فکر میکنم اگر اتفاق دیروز نمیافتاد حداقل کل توپاش نمیرفت. فکر میکنم. نظرت راجع به الناز چیه مسعود؟ الناز، در مورد الناز من دروغی نگفتم. واقعا تا حالا دروغی ازش نشنیدم. تا حالا نظر ازش خودم دروغی نشنیدی؟ هیچ دروغی تا حالا ازش نشنیدم. تا حالا نشنیدم. شما چطور؟ راجبه سحر جون که منم با نظر جمع موافقم که حالا اگر این اتفاق نمیافتاد پس این توپا رو کی برداشته؟ من برداشتم؟ نه نمیگم که، میگم چون اتفاق دیروز افتاد شاید مثلا رأی آورد. اگه اتفاق دیروز نمیافتاد شاید مثلا من فکر نمی‌کنم آدم دروغگویی باشه. راجبه خودمم حالا اینکه شاید خیلی هم واقعی نباشه، بعضی از بچه‌ها مجبور شده باشن رأی داده باشن، به هر حال دروغی ندیده باشن، ولی خب چرا این اجبار در مثلا مورد روزا نبود؟ خود منم نبودم دیگه. یا خود تو نبودی؟ خود من. پس اجباری نبوده، بچه‌ها رأیشون رو دادن دیگه. ولی خب یه چیزی رو میتونم بگم، حس خیلی قشنگیه. بگو عزیزم. حس خیلی خوبی، یعنی خیلی حس قشنگی برام ایجاد شد. بود. دقیقاً. باشه، تا حالا کسی از الناز دروغی شنیده؟ نه. هیچ کس؟ نمیگن که. نه. پس اونی که توپو برداشته من بودم؟ شما می‌خوای رأیای همه رو بگیری الان تو جمع نمیگن که. خب اگه اونجوری بود چشامون رو می‌بستیم دیگه. سحر منو که گفتیم فکر کنم محمد سروش. هیچ صحبتی فعلا نداری. راجع به الناز چی؟ نه صحبت ندارم. تا حالا دروغی ازش نشنیدی؟ به هیچ عنوان. خب به من مورد اعتماد داریم. من برداشتم. من یه سروش چیزی بگم. بگو عزیزم یه لحظه. من فکر میکنم که کسی که به الناز رأی داده دوست داشته رأیش ممتنع باشه، چون واقعا دلیل دیگه ای فکر نمیکنم وجود داشته. راجع به سحر چی؟ راجع به سحر که یعنی که واقعیت‌ها بود راجع به من. ما اومدیم اینجا که واقعا ریاکشن واقعی خودمون رو نشون بدیم و من از تمام بچه‌ها خواهش میکنم اگر چیزی هم راجع به من هست همیشه میگفتم بهشون، راجع به خود منم بگم. پس قاعدتا منم موظفم که همچین رفتاری رو داشته باشم، چون اول از همه دارم به اون شخص اگر نکنم خیانت میکنم، بعد به جمع، بعد به شعور مخاطب واقعا. خب سروش والا نظر من اینه که مثل اینکه اینجا هرچی چالشی تر باشی، هرچی برنامه‌های بیشتری سرت پیاده بشه، هرچی راستگوتر باشی، به نظر من دروغگوتر به نظر بقیه شناخته میشی. ولی خب این نظر توئه، یعنی نه آره، چی؟ نه یعنی من همش راست بگم اما دروغگو شناخته شم یا خطاب شم؟ صرفاً حالا حداقل این فکت به نظرم رو هم سحر میشینه هم من. حالا من به خاطر شرایطی که داشتم از روز اول بازی تا الان انقدر هر روز برام یه سری اتفاق افتاد که خب حقم میدم به بچه‌ها، ولی من سعی کردم که همیشه رو راست همه چی رو بگم و نمیدونم منم جا خوردم، ولی میگم مثل اینکه قانون اینجا این شکلیه دیگه، هر کی چالشی تر باشه یا برخلاف نظر جمعم باشه یا حرفاشو خلاف جریان شنا کنه در واقع متهم میشه به دروغگویی و من اصلا ناراحت نیستم ازشون و نظرشون بوده و محترمه. ولی خب جالب شد برام دیگه، شاید من خیلی زیادی دارم می جنگم برا خیلیا، یعنی شاید اشتباه از منه و شاید باید منم سکوت کنم، منم حرفی نزنم، صرفاً بذارم هر حرفی که افتاد وسط راجع به همون صحبت کنم و همین. نظرت راجع به الناز چیه؟ الناز به نظر من یکی از راستگوترین و درست‌ترین پلیرهای اینجاست، شرکت کنندگان اینجاست. نظرت راجع به سحر؟ میگم شرایط سحرم مثل منه، شاید اگه اتفاقا نمی افتاد سحرم الان پر از توپ بود لیواناش، ولی چون تو شرایط چالشی قرار گرفت و خب یه مقدار هیجانی شاید ماجرا رو بیان کرد،
به خاطر اون این همه حجم وارد شد بهش. میگم اتفاقی که برای خود من افتاده. به نظر من این هوش هیجانی کنترل نکردنش خب این شرایط هم به وجود میاد دیگه، چه برای خودم چه برای سحر. خیلی هم عالی. خب چالش امشبمون تموم شد. متاسفانه حالا سحر دروغگوی جمع شناخته شد و حالا الناز یا شما راجبش میتونید صحبت کنید. حالا هر صحبتی که دلتون میخواد. میبینمتون. شبتون بخیر. بچه‌ها من چشمو میبندم. اونی که گفته صداشو عوض کنه بیاد. من توپو برداشتم واقعا، چون راستگوترین بودی و واقعا اصلا نمیدونستم کیو بردارم، فقط همونجوری وایسادم تو رو برداشتم دیگه. اگه حقیقت هم باز هم دروغ برای شما احتساب نمیشه واقعا بدون هیچ فکتی، یعنی همون چیزی که امیررضا گفت، اصلا نمیدونستم کیو بگم، چون برام خیلی اتفاقا مورد اعتماد مثلا احتمالش این هستش که انتظار داشته شما یه چیزی رو بیان کنی، بیان نکردی از نظر نه دوباره شروع شد. من اصلا نمیدونم. تو رو نمیگم بابا، یعنی میگم واقعا بی دلیل ترین چیزی که بود همون وایسادم اونجا. در مورد شما داشتم حرف می‌زدم، در مورد ایشون. چون قبلش هم به این فکر کردم که توپ کیو بردارم. از نظر من کسی دروغ نگفته بود، یا اگرم دروغ گفته بود من دلم نمیخواست که حداقل جلوی دوربین نشون داده بشه که دروغگوه. حالا شاید هم از نظر من کسایی بودن که دروغگو باشن، ولی همینجوری رندومونو برداشتم. منم دارم میگم جلو من الان دارم میگم تو برداشتی تو من بچه‌ها میگم حالا اگه باز دوباره راست حقیقت من برای شما دروغ نیست، دارم میگم نمیدونستم کیو بردارم، همینجوری از نظر من. خب پس یکی مال من من برداشتم. واقعا نمیدونستم از کی بردارم، چون همه خب نمی‌داشتی، تو حق اینو داری برنداری. پرسیدی باید یکی رو برمی‌داشتی، گفتم اگه کسی دروغگو نباشه چی؟ من گفتم این همه آدم چرا مثلا تو چی؟ نه من چیزی ندیدم. خب پس الان میگفتی. ولی خب اگه بقیه هم یه همچین فکری می‌کردن و مال منو برمی‌داشتن چی؟ آره نه من دیدم که برای کی دیگه برنامه‌ریزی کردین که من رو دروغگو حساب کنید. من دیدم برای کی پره. نگران خودتون نباشید. یه ذره از اون خالی کردم. شما همتون آدمای خوبی هستید. این وسط فقط من بی‌دلیل بود، واقعا بی‌دلیل. من از امروز از همین این چشم‌بند استفاده می‌کنم در تمام روزها. خیلی برام جالب بود که یه توپ از من برداشته شده بود، یه توپ از هومن، و جفتشون دقیقاً یه ایده رو داشتن و یه چیز رو بیان کردن. این که من هیچ دلیل خاصی نداشتم و به صورت اتفاقی این کار رو کردم، چون هیچ نظر خاصی نداشتم و دقیقاً جفتشون عین همین جمله رو گفتن. این برای من خیلی جالب بود، چون کاملا هومن برای من بی‌دلیل بود و دیدم ظرف تو پره. من اول برای خودم رو برداشتم، واقعیت خب برای خودم رو برداشتم. من اولش پرسیدم میشه برای خودم بردارم، گفتن که دقیقاً من خواستم، چشمون بسته بود گفت نمیشه. من خواستم برای خودم رو برداشتم که خانم عسل گفتش که نمیتونی برای خودت رو برداری. بعد دیدم کی پره، مجبور شدم که مثلا فقط برای تو رو بردارم، چون اکثرا خالی بود. من معذرت میخوام چون واقعا هیچ چیز دیگه ای نبود. یعنی من دروغی از تو نشنیدم که این کارو کردم. واقعیه باز هم کی این کارو کرد؟ همون دو نفر، سروش و سحر. اینجا هم یه جرقه واسه من خورد که حتما بازم اینا میخوان یه سمت و سوی بدن بیان سمت ما. الان سحر رفت تو. الان همه میتونیم بلند شدین چون من بلند نشدم. من بلند نشدی اصلا برای رای دادن. منو دیگه من اونجایی که گفتم منو دیگه صدا نکنین اصلا منو صدا نکرد. ببینید واقعیت متاسفانه بچه‌ها ذره از مغزشون استفاده نمی‌کنن که ببینن که همه چیزو کنار هم بچینن، ببینن اگر یک چیزی برای ما میچینن، اگر یک غذای شامی هست یا هر چیزی، یا در ازاش یک خزانه‌ای وجود داره مثل بیرون رفتن ما یا هر بازی که حالا مثلا اون روز بازی بود رایگیری بود، امروز این بازی بود، یه داستانی در نهایت تهش داشت، ولی متاسفانه هیچ کس به این توجه نمیکنه. فقط آدما دنبال اینن که ببینن خب الان کی مثلا بده، کی فلان کنه. ولی چیزی که من از این بازی برداشت کردم و اتفاقی که الان برای من افتاده اینه که متاسفانه حالا یا خوشبختانه دوباره کلید خزانه به من خورده. من خیلی ناراحتم از این قضیه، چون واقعا کلافم، نمیخواستم دوباره این شرایط سخت برام پیش بیاد. اما اگر با بچه‌ها یک ذره هوش داشتن میتونستن که این کار رو انجام ندن. من اولین نفر بلند شدم. شاید نوبتت نشد چون اون سه تا مسعود گوش کن. چون 3 نفر خالی شد تو دیگه بلند. آره دیگه. ولی آخه موضوع اینه که آخریو من دادم
و بعد از منم یه مکسی بود، اینو یادمه. خب کی بوده؟ به شاید ترتیب نبوده. خب جان؟ به ترتیب که نبوده. حالا یه چیز بهتون بگم، من اولین نفر منو بلند کرد، بعد منم گوش نداده بودم، گفتم یکی میره رو دست اون میرم، بعد پا شدم با چشمم تا اونجا رفتم. می‌خواستی بری تو حوض واسه بری تو حوض داشتم میرفتم ای وای. ولی من یه خواهشی دارم. من اصلا نمیخوام بدونم که کی بوده که فکر کرده من دروغگوام. اصلا نمیخوام بدونم کی بوده. ولی یه جوری غیر مستقیم توی بحثا هر ذهنیتی که هر کدومتون دارید حتما بگید که این چالش حل شه. نه من مستقیم حالا سهرم باشه میگم، به همتون میگم رأیم چی بوده. منم میگم. چون اومدم که صحبت بکنم. آره دیگه من خیلی خوشحال میشم بدونم چه نکته ابهامی تو ذهنتون از من. خیلی خوشحال میشم. من میگم ولی من اصلا هیچ ابهامی ندارم. اوکی عزیزم. بازم معذرت چون پربودی برداشتم. چون پربودی. من کلا داشتم میلرزیدم. میتونیم بریم پاشیم بریم. آره چرا نمیتونیم؟ تو رو خدا خیلی سرد این همه روزا. دیدم ورداشتی اومدی اینجا، گفتم که تنها نمونی، اصلا ببینم برای چی اومدی، حالا بهت بر نخوره. یعنی اولش که مرسی دمت گرم که الان تو اومدی. یه بازیه. دومندش این که آقا بازی به چه قیمتی؟ به قیمت اینکه یه آدمی رو برچسب دروغگویی بهش بزنید. بچه‌ها نظرتون راجع به این که یه توپ من نبود چیه؟ گفت که خودش اصلا خب آره خب گفت، یعنی سحر گفتش که من برداشتم، گفت اولین نفرم بودم رفتم. نیازی نداشت بگی. من اولین نفر رفتم. اصلا نیازی نداشت بگی. به این که به نظر من این که گفت واقعا نه. خب آره دمش گرم. احساسش میدونی چرا؟ آره. میدونی چرا میگم واقعا نظرتون چیه؟ من خودم شوک شدم. من نظرمو بگم. یه وقت میبینی که من نظر من راجع به تو اصلا نیست خب، ولی یه حالتش اینه که طرف مجبوره بالاخره به یکی رأی بده دیگه، حالا یکی رو برمی‌داره همینطوری، ولی یه حالتش هم اینه که طرف این حسو میگیره شاید، ولی تو روت نمیتونه. خب نیازی نداشت. آخه ببین اگر واقعا حرفش دروغ بود میتونست اعلام نکنه، هیچکی هم نمیفهمید که مثلا سحر کار. پس وقتی اومده گفته حس واقعیش این بود که دروغ نداره، فقط می‌خواست یه رأی بده. اینو باید قبول کنیم دیگه، چون ببین طوری هم بودش که هر کسی میتونه 3 تا توپ برداره، اصلا هر چند نفری که میتونه در موردش فکر بکنه این کارو بکنه. به نظرت چرا منو بلند نکردن؟ بلندت نکرد. منو بلند نکردن. فکر میکنم به خاطر اینکه من آخرین رأی رو دادم و لیوان خالی شد این اتفاق افتاد. نه نسبت به دروغ نسبت به دیروزت که رفته پریروز که رفته بودی خزانه این همه من به شما توضیح دادم، گفتم آقا این شکلی بوده، دارید اشتباه برداشت میکنی، واقعا دروغی نبوده. یه چیزی بگم، نمیدونم باید بگم یا نه. من که پا شدم جز نفراتی بودم که زود پا شدم. بعد پا شدم همه پر بودن، فقط یه توپ سحر نبود و توپ خودم هم نبود. جا خوردم، اول اونو دیدم بعد اسما رو تونستم بخونم، یعنی یه مکسی کردم، یعنی خیلی زود رفتم، یعنی 2 نفر قبل از من رفته بودن. داستان دیروز ازش ربطی به دروغ نداره. الان اگه نظر بچه‌ها اینه که من دروغ دارم میگم که با سروش صحبت کردم و نمیخواستم رأی بگیرم، قطعا همین فکرشونه دیگه. من دارم دروغ میگم، با سروش مثلا هماهنگ کردم یا رأی گرفتم. ولی واقعیتش اگه میخواستم خیلی دیگه عمیق بهش فکر کنم باید یه دونه از تو هم برمی‌داشتم حقیقت، ولی بر نداشتم. میدونی اینقدر استرس و بالاخره الان واقعا قلبم داره تو میزنه. از یه طرف مثلا اینجوریه که انگار که مثلا تو برای یه نفر داری برای هر کوچکترین چالشایی که میذارن انگار داری تصمیم میگیری، انگار نه انگار که بازیه، خیلی مثلا عمیق‌تره. و دو اینکه واقعا دوست ندارم کسی رو ناراحت بکنم، ولی یه جاهایی انگار باید اون ناراحت چالش قرار میگیرن همه. ولی خب ترجیح دارم حالا که دارم این کار رو انجام میدم حداقل واقعی عمل بکنم دیگه، وگرنه میتونستم بیام مثلا به تو رای بدم. من چرا؟ واقعا خیلی به نظر من احمقانه است، چون اگه من میخواستم این کارو بکنم نیاز نبود تو دوربین و به شما بگم من با سروش صحبت کردم. کارش یه SMS بود دیگه، یه دایره بود، سروش رأی بده دیگه، غیر از اینه. حرفم پس بگیرم الان، یعنی هفته چند دقیقه قبلمو
نمیدونم ولی برام خیلی الان اگه جالب تو داری بود. اینجوری میگی پس اون مجبور نبوده دیگه چیز بکنه. چیزی رو برداشتم که نه بیننده هم میدونه که تو دروغگو نیستی، هم همه بچه‌ها میدونن که تو دروغگو نیستی. یعنی در واقع یه کار ممتنع کردم، گفتم یه چیزی بردارم که حداقل ممتنع ترین باشه. حقیقتش اینه که ظهر که اومدی اون حرفا رو با هم دیگه زدیم، اصلا دلیل اصلی که به سحر رای دادم همین بود که من سر میز ازت ناراحت شدم به خاطر اینکه داستان پیش اومد که سحر برگشت گفتش که به من اجازه ندادن، یعنی این کلمه اجازه ندادن رو من ازش شنیدم گفتش و اتفاقا از تیم پشت صحنه بودن که من از خود تیم پشت صحنه پرسیدم همچین چیزی هست شما حق دخالت و اجازه ندادن دارین که گفتن نه. همون جایی که وایسادم الناز بود، الناز رو برداشتم. یعنی دیگه مثلا نگاه هم دیگه نکردم، گفتم الناز رو برداشتم چون اصلا رأی نسبت به کسی نداشتم واقعا. حتی اگرم کسی از نظر من دروغگو باشه اصلا این کارو نمی‌کنم که بخوام بگم تو دروغگویی. چرا باید این کارو بکنم واقعا؟ من 2 تا نظر دارم. این برنامه پخش هم میشه. دختر من بود به خدا فردا باید ببرمش درمانش کنم. واقعا برام جالب بود چون دقیقاً 2 نفر قبل از من رفته بودن، یعنی یه توپ سحر نبود، یه توپ خودم رو دیدم نیست، جا خوردم. تارگت هایی دارم که الان متوجه میشم که نه، این یه بازی مافیا دارن راه میندازن که همه حجمه ها رو بندازن رو من و یه سری اتفاقا پیش بیاد. من این حالا دلم نمیاد چی کار باید بکنی که اعتماد بچه‌ها رو نه؟ هیچ کاری دیگه. من همه صحبت هایی که باید امروز کردم من جواب میدیم. من همه صحبت هایی که باید میکردم امروز کردم. ببین در اصل واقعیتشون مخفی بود، اون اجازه رو نداشتیم دیگه. ولی بعدش که مثلا با تیم کارگردانی مثلا سحر صحبت کرد، گفت مثلا به 1 نفر یا 2 نفر سحر گفت من دوست دارم بگم، گفتن اوکی دیگه. حتما بچه‌ها قانع نشدن که اومدن بچه تو دروغی به من زدن دیگه. قانع میشدن خب نمیگفتن دیگه. اولین نفر پس تو رفتی، بعدش سحر رفته، بعدش من رفتم دیگه. بعد جالب بود، همه پر بود. یعنی نه مال یعنی به آخریش یعنی رأی شما رأی آخر نبود اما اولش. نه من 2 نفر قبل من رفته بودن. خودت میدونی اینجا هر بازی میکنی پشت بندش یه بازی دیگه در میاد. من میخواستم مثلا الناز بره تو خزانه ولی خب دیگه. ولی ما یه صحبتی اونجا با هم دیگه داشتیم که من گفتم پس دروغ گفته، تو گفتی این که خب من این که گفته روزا گفته نگیم و گفتم دروغه. همین آره. انقدر به من ربطی نداشت درگیره، انقدر نه نمیخوام اصلا تو رو وارد بازی بکنم، انقدر ذهنم درگیره که ولی اینو اصلا سر همین قضیه شد که من اونجا انقدر تعجب کردم. اشتباه من اینه که تا الان رو بازی کردم با بقیه. اتفاقا به قول سروش حرف قشنگی میزنه. ماهایی که داریم رو بازی میکنیم و میگیم مافیا رو بازی کردی، مافیاش شکلیه بازیش 3 تا مافیا بقیه همه شهرن. به محض اینکه یکی میگیره روی یکی همه میان رو موج اون سوار میشن، میگیرن رو یه نفر که بگن آره تو مافیایی، یا بدنش بیرون یا منفورش کنن. خب الان این بازی این شکلی شده رو من. خواستم ببینم مثلا آدما حالی که من دارم رو درک میکنن، الان فقط دارن منو قضاوت میکنن، ولی من واقعا منتظر اینم که یکی از همین آدمایی که ادعا میکنه من توی خزانه یه کاری رو انجام میدم، ببینم میره تو خزانه چیکار میتونه بکنه، خودشو جای من قرار بده چه حالی داره. من بودم یکیش دیگه. همه توپا پر بود، حتی مال سروش هم پر بود اون موقعی که من رفتم. یه دونه از سحر نبود، یه دونه از من بعد از تو رفتم. من فقط اشتباه کردم که میگم 1-2 روز اول اومدم رو موج بقیه سوار شدم، رو موج 2 نفر سوار شدم که فکر میکردم با هم حداقل روان، ولی اشتباه فکر میکردم، این شکل نبوده. میگم من همیشه سعی کردم که هر چیزی که میشه بیام بگم، چه هر مشکلی با هر کسی دارم یا هر اتفاقی که میفته. خب بعد همه نظرات بچه‌ها رو بشنوم، ولی من نمیدونم حداقل برای خودم چه موضوعی حل نشده هنوز که فکر میکنه من دروغ گفتم. و واقعا الان متوجه میشم که اتفاقا راست میگن بچه‌ها، یعنی یه سری راست میگن اشتباه دادیم ساحل رو بیرون. ساحل هم مثل من یه سری اکتای رو داشت که من فکر میکردم که شاید دروغ داره میگه یا مافیا یا مثلا مشکوکه. اتفاقا اشتباه کردم. به نظر من اصلا این شکلی نبود ساحل. خیلی آدمای دیگه که اون زیر دارن کاراشون رو میکنن مافیای این بازیان، فقط دارن رو موج بقیه سوار میشن. و این 2 تا من نظر دارم.
در مورد اینی که خب سحر دمش گرم اعلام کرد واقعا، یعنی مثلا دوست داشتم واقعا اون نفر بیاد به من بگه و دلیلشو بهم بگه که چرا این کارو کرد. خب سحر اینو اعلام کرد ولی دلیلش نمیدونم بپذیرم حقیقت. یعنی اومدم پشت اونا در اومدم، تو مسیر اونا قرار گرفتم که اشتباه کنم، باید تو مسیر خودم بازی میکردم. میدونی کی بهت رأی داده؟ نه نمیدونم کی بهم رأی داده، ولی میگم خیلی دوست دارم بشنوم دلیلش. من یه چی بگم؟ دلیلشو. آقا مگه ما الان خودمون مگه زندگی نمی‌کنیم همینجا؟ الان چند روز ما کنار هم دیگه از صبح تا شب تو چالش‌های وحشتناک هستیم، تو فشار عصبی هستیم هممون. شما یک دوربین بگیر بینشون و بگو که من این رو ازت نمیپذیرم. اگه فکر میکنی که واقعا نه، خب نمیشه که میتونه بگه من سومین نفر باشم بعد دیدم شما تو برای یک نفر و تو بگم که چه دروغی از من شنیدین و من توضیح بده. ولی همون لحظه خودم گذاشتم جای تو. خدا شاهده. خودم گذاشتم جای تو، گفتم که من اگه برم توی خزانه حالا مخفی فلان یه همچین چیزی بذارم جا، من شاید مثل سحر میکردم، میومدم اینجا به کسی نمیگفتم. و امیدوارم که فردا شرایطی بشه که من تو خزانه تصمیم به اتفاق خوبی رو رقم بتونم بزنم و بتونیم چند روز دیگه بیشتر حداقل کنار هم بمونیم و باشم و ببینم روزی که تک تک شماهایی که به من انگ دروغ زدین برین تو خزانه و ببینم که چه کار میکنید. اون روزو میخوام به چشم ببینم، اون روزو ببینم بعدش از این بازی میرم. من که رأی ندادم خب، ولی خب مثلا من آدم رکیم، حرفامو تو رو میگم که نمونه. من یه حسایی مثلا امروز بهم دست داد نسبت به تو سحر، چون مثلا خیلی مثلا پشت همین یا هر چیزی نسبت به هر اتفاقی که افتاده احساس کردم که مثلا شما دوتا شاید با هم تیم شدین. فکر میکنم که واقعا اینا با هم تیمن و منو میخوان بیارن توی یه بازی چون میدونن که من واقعیت ها رو میبینم، واقعیت ها رو بیان میکنم و ممکنه با من به مشکل بخورن. یعنی این نیست که بگیم الان تو واقعیت قد دروغگویی، میدونی نسبت به اون اتفاقی که دیروز افتاده داره اینو به تو دارم میگم. سحر احساس کرد که من هنوز باش اوکی نشدم، یعنی بعد از ماجرایی که پیش اومد من حقیقت نرفتم باش صحبت خاصی بکنم یا بهش این حس رو بدم که من باهات الان اوکیم و هیچ مشکلی نیست و این حرفا. من دارم بهت میگم حواست باشه، یکم باهوشتر، یکم ریلکس‌تر، اینقدر زود جا نزن برم خونه پیش گربه هم، پیش فلان، پیش شوهرم. اوکی الان یکم ریلکس باش، قوی باش، فکر کن نسبت به آدما. الان بریز رو دایره ببین کی چی حرفایی امروز زدی به کیا و کیا اومدن به تو حرف زدن و باعث بابت ناراحتیش اونم این کارو کرد که منم وارد یه بازی بکنه. شاید توی این مسیر واقعا اونی که فکر میکنی خیلی نزدیک توه این کارو کرده. شاید من این کارو کرده باشم، تو که ندیدی. درسته؟ چشم‌بند داشتی. همیشه آدم‌ها از نزدیکاشون زخم می‌خورن. درسته؟ من میگم که حواست باشه الان که تو بازی هستی داری میبینی که داری بازی میخوری، یه کاری نکن که بیشتر تو رو بکشونه به سمت پایین. نه، خودت واقعیتو نشون بده. بابا من اینم، من این آقا اشتباه کردم. هممون اشتباه میکنیم. تو زندگی با شوهرت اشتباه نمیکنی؟ مثلا چون دیروز که ما نشسته بودیم اون داخل بچه‌ها دونه دونه رأی میدادن، مسعود رفت دستشویی، بعد من بودم، بعد من و تو تنها شدیم یه دقیقه. تو به من برگشتی گفتی که رأی نمیدی، درسته؟ گفتی که اگه مثلا ساحل رأی بده به سحر میشه 1، سحر رأی بده به اونم میشه 1 به 1، ولی به من نگفتی میخوای به ساحل رأی بدی. نه نگفتی. آره سر همین که بعد مثلا رفتی رأی دادی، بعد منو صدا کردی، اینجا نشستیم با هم صحبت کردیم، اول به من گفتی که به ساحل رأی دومو تو دادی دیگه. من یه جوری شدم گفتم نکنه این دوتا با هم دیگه تیمن. حالا اگه دوست داری منو دوستت میدونی میتونی مثلا اینو توی من پاپ کنی درستش. آره حتما. من همیشه گفتم آدمای بیرون همه فکر کنن از من یه آدم روانی، من که نمیتونم فکر تک این آدما رو عوض کنم. نه، یه کار میتونم فقط بکنم. من با رفتار خودم با همین اینی که هستم، من اینم، مدلم اینه. یه جایی داد میزنم، یه جایی صبوری میکنم، این چارچوبه رو هممون داریم. تو عصبانی میشی اون لحظه، من خوشحالم. این چارچوبه رو هممون داریم. این کنار هم زندگی کردن دیگه.
سحر یه آدم یه شلوغ میکنه و میترسه کسی که یه حسی یه نظری نسبت بهش داشته باشه و نمیتونه اونو بپذیره و ازش رد بشه. این حس رو میکنه که من چه نظری میتونم در موردش داشته باشم و برای همین منم شاید وارد بازی کردم. فکر نمی‌کنم اگه سحر رأی نمیداد تو دیروزم رأی بدی. آخه درسته؟ شرایط من و ساحل خیلی یهو پیچیده شد، چون میدونی من اگه حذف بشم، اگه با رأی تو امیررضا، سحر، مسعود، تبسم، الناس، هومن حذف بشم ناراحت نمیشم. خب چون میگم این افراد یه سری فکت و منطق دارن راجع به من تو این جریاناتی که پیش اومده، ولی اگه توسط یه سری آدم حذف میشدم ناراحت میشدم، توسط محسن یا توسط ساحل حذف میشدم ناراحت میشدم. توی شرایطی قرار گرفتم که همه بچه‌ها برام سفیدن و این خیلی برا من تهاجمی سخته و خوشحال کننده. البته مطمئن باش بین اون 1000 نفری که اومده بودن تست داده بودن، اینا 11 نفر انتخاب کردن. این چند تا روانشناس داره این برنامه، نشسته یکی یکی همه چیز ما رو میدونستن، یکی ما رو تحلیل کردن، تجزیه کردن که این چیه این چیه این چیه، بعد تصمیم گرفتن که این 11 نفر برن توی این جمع. خودشون میدونن، پس اونا فکرشون جلوتر از ماست. یه اتفاقی افتاده توی مسئله تو این ویلا هستش که من یکم با اون مشکل دارم. شاید اگر این مسئله حل بشه حتی این بازی به نظر من خیلی جذاب‌تر میشه. چیه اون موضوع؟ اونا تمام این بازی رو بلدن، تا آخرش رو بلدن. من و توییم که توی این بازی هستیم، توی ویلا گیر افتادیم با 1000 تا بازی که داریم انجام میدیم و فقط هم اینجا داستانش اعتمادی که از روز اول ریخته. من خیلی دل صافی ندارم با این افراد و یه حالت نمیدونم چی جوری بگم، یعنی نمیخوام بگم احساسی، ولی یه حالت جرقه خوردن داشتیم. آره میدونم، من دیگه. خودم هم اونجا مسعود و ساحل با هم صحبت میکردم، مسعود میگفت مثلا ساحل بشینین با هم صحبت کنین، گفتم مسعود نمیشه، این دوتا میخورن به هم میترکن اصلا. ما هممون اشتباه داریم. درسته امشب به من برخورد، من داشتم به همین فکر میکردم، گفتم بهم برخورد که بهم گفتن دور یه حالا سروش به خودشم من معذرت خواهی کرد تو جلو دوربینم گفتش که من ببخشید من چون دیدم کاسه تو پره یه دونهشو برداشتم. من نمیگم رأی حرفای سحر بی تاثیر بوده، اصلا همچین چیزی نمیگم. خب ولی یه نقطه عطفی داشت این جریان که من تونستم این اسمو به زبون بیارم توی رأی گیری. اونم این بود که ایشون، من به مسعود گفتم میخوام باهاش صحبت کنم، یعنی چند بار پا پیش گذاشتم که گفت برو صحبت کن، گفتم من چند بار اول من پا پیش گذاشتم، میگه چند بار بخوای مشکل حل کنی. بعد گفتش که نه، اونم گفته که من نمیخوام دیگه باهاش صحبت کنم. و وقتی همچین دیالوگی رو از طرف میشنوی، خب مسلماً اولین چیزی که فکر میکنی اینه که خب وقتی طرف یه مشکلی داره با تو و نمیخواد حل شه، این میشه دلیل این که تو رو حذف کنه. پس باید سعی کنیم که با هم دیگه یه جور دیگه الان نشه اینجوری تو اتاق بریم پیش بچه‌ها. بریم. منو با این حرفا توی یه شرایطی قرار داد این حرفا که من مجبور شدم که به ساحر رأی بدم و اگه سحرم نمیگفت به من احتمال خیلی بالا بود که رأی بدم، نمیگم 100% باز، ولی به خاطر این حرفی که زده شد، چون صرفا نمیخواست دیگه چیزی حل شه و خب آدم یا یه مسئله حل میکنه تو ذهن من، یا یه مشکلی حل میشه یا یه مشکلی صحبت کرده یا یه مشکلی رو کلا سعی میکنی که بذاری کنار، یه راه سومی حداقل برای من وجود نداره. شما در مورد چیزی که داره اذیتت میکنه نمیای به طرف مقابلت حرف بزنی. تنها کسی که برعکس صحبت‌هایی که میشه در مورد من که میگن شما در مورد گل و بلبل حرف میزنی، اتفاقا من در مورد گل و بلبل حرف نمیزنم. بیا من تنها کسی هم که اینجا در مورد چیزهای بدی که دارم میبینم حرف میزنم. یک نفرشون کسی بوده که از روز اول بهش گیر دادم، دومیشم دوست صمیمیمه. ولی میگم از اول داستان ما با هم مشکل داشتیم دیگه و خب میپذیری یه سری اشتباهات رو انجام دادی، هنوز برات اینجوریه که نه توجیهیه؟ نه، من اصلا هیچی رو نمیخوام توجیه کنم، من کاملا میپذیرم. این خیلی برام ارزشمنده که یه نفر یه کاری میکنه مثلا من به محسن نگفتم قضیه این که
چه میدونم این شرایط رو میخوام بگم، من واقعا ناراحتم و اشتباه کردم، چون اون آدم هم حق داشت بدونه. پس ولی بچهای دیگه حاضر نیستن که آقا بیا، حالا نمیدونم ترس اینه که یکی بیاد بهشون رأی بده، دشمن تراشی بشه. نه این نیست. گفتم بهت خب یه جوری حالتیه وقتی میخوای حرفتو بزنی، تازه با این حالی که این حال هست، حتی منم زور صحبت کردم و گفتم، همه جا گفتم دیگه، از تا بعد از این گفتم دیگه ساکت نمیمونم، ولی یه حالتیه آدم حس اینو داره که من اگر حرف بزنم من یه نفرم، بقیه شاید 3 نفر. خب منم اومدم صحبتمو کردم دیگه، گفتم حتی اگه حذف بشم صحبتمو میکنم. از منم الان رفتم با سروش حرف زدم، فیس تو فیس داریم دعوا میکنیم. من فکر اینو میکنم شاید، ولی اشکالی نداره، من صحبتمو میکنم. این که آدمو اشتباه بکنم به نظر من هیچ اشکالی نداره، از کوچکترینش گرفته تا بزرگترینش، ولی هر کسی جرأت و شجاعت بروز و اینکه اعتراف کنه آقا من وایسادم با قدرت بگه این کار من انجام دادم. این یعنی خیلی رفتم تو فکر، میدونی مثلا گفتم خب مثلا اونجا هم صحبت می‌کردم، گفتم خب این دوتا مثلا سر به من برگشت گفتش که من کاری نمی کنم که رأی بخرم برای ساحل، به من شخصا اینو گفت خب، ولی با این حرکتی که کرد مثلا سروشم رأی داد، پس اگه این تیم و تیم کشی نیست چیه؟ همچین فکری اومد توی سرم. خب اینه که اون آدم خودش داره توجیه میکنه این و من بهش گفتم، ولی این که مثلا قبول میکنه خیلی من دوست دارم، خیلی قشنگه. اگر این بازی میخوایم جذاب‌تر بشه، بیایید در مورد چیزی که اذیتتون میکنه حرف بزنید، بسا این که اون طرف کسی باشه که شما دوستش دارید. من این خانم رو از همه شما بیشتر دوست دارم، یعنی دوستم بودش، اما نمیتونم چشم پوچی کنم ایبایی که داره. من دارم درست بازی میکنم، یک شخصی رو گرفتم روش که دوستمه، یک شخصی هم گرفتم که رو با هم دیگه مشکل زیاد داریم، بعدم در موردش حرف میزنیم. بقیه دوست ندارن در مورد مشکلی تو ذهنشون از حرف بزنن. وقتی چشم بند هست میخوای به یه کار انجام بدی، هیچ دلیلی به غیر از اون چیزی که من از محسن دیدم و رأی دادم بهش، اونقدر به نظرم نمیتونه بزرگ باشه که تو بخوای حق بودن یک نفر اینجا رو ازش بگیری. من فکر میکنم اینجا تنها کسی که داره رو بازی میکنه من و سروشیم، حتی میخوام هر کدومون بد باشیم، هر چی که هستش ما داریم با هم میجنگیم رو فیس تو فیس. تنها ظرفایی که دیدم پرند و آسیبی براشون ایجاد نمیشه اگه من بردارم، خب یکی هومن بود، یکی هم تبسم که الان تبسم میرم چمدونش رو مرتب میکنه. من هر شب چمدونم بستم آماده، هر روز صبح مرتب میکنه واقعا. خب اونو من واقعا دلم نیومد بردار. گفتم که چیزی آدم ندیده سرم، من جفتشون چیزی یعنی انقدر رفتار ساده و معصومانه از خود نشون میده که واقعا یا داره خیلی خوب طرف بازی میکنه که من فکر نمیکنم، نه منم فکر نمیکنم، یا اینکه واقعا اینجوریه دیگه. داری به چه فکر میکنی؟ نمیدونم، من میخوام برم با سر حرف بزنم بچه، اگر میشه من برم. برو. الان چون خیلی همه روش هستن و امروز خیلی ناراحت بود و گریه کرد و اینا، نه اتفاقا صحبتتو بکن. احساس میکنم تو اون حالت محسن قرار گرفته که هی بهش میگفتیم تو چرا اینو گفتی، هی بیشتر خودشو میکردش تو چا مثلا. آره دقیقاً، مثلا سحرم هر چی بهش میگه یه چی میخواد بگه توجیه کنه، هی داره بدترش میکنه. خب مثلا به خاطر همینه میگم پذیرش خیلی آره. باید آرامششو واقعا یه ذره آرومتر بذاره. اون که 100%. هیچ چیز به اندازه ابهام نمیتونه آدم دیوونه کنه. اینا هم میخوام با ابهامی که وجود داره، خزانه هم ابهامه دیگه. قرار نمیدونیم میخواد چیکار بکنه، رأی دادن نمیدونیم میخوایم چیکار بکنن، کی رفته ببین کارایی که دارن میکنن همش با ابهامه. میخوام با این ابهام، حس شک، صرف چرا این اتفاق افتاده، به خاطر اینکه این فکت ابهام و شک توی سر خیلی کارسازه. با خوشم از ترس اینکه مبادا حذف بشه، از ترس اینکه من گفتم ببین صحبت شده میخوام این رب بدم به اونجا، یکی از دلایلش هم میتونه این باشه. گفتم چرا رفتی به ساحل رای دادی؟ گفت به خاطر اینکه ساحل صبحش گفته بود از امروز میخوام شیطان درونم فعال کنم. گفتم ترسیده بود. تو عزیزم اومد شیطان درونم میخوام فعال کنم، جلو همه ما گفت دیگه چرا هومن نرفت بهش رای بده؟ یعنی فقط تو فکر کردی که تو میخوای پیش دستانه این کاری بکنی.
مرسی که واقعا بهم گفتی. اینو اول از همه بگم چون واقعا شجاعتشو داشتی که اینو بگی. خواستم بعدش بگم ولی دوست دارم یه بار دیگه دلیل تو بشنوم. خب گفتم عشقم، گفتم که دلیلم این بود که میخواستم رأی ممتنع بدم، نمیدونستم به کی بدم. اومدم چشمندو برداشتم، اومدم وسط. اگر توجه کرده باشی تو وسط بودی. هیچ فکری نسبت به هیچ کس نداشتم، همینجوری تو رو برشم. میدونستم هیچ کس تو رو بر نمیداره. برای من باز از دروغو داشتم رک بهت بگم، نمیخوام اسم بیارم. خب چرا بر نداشتی؟ دروغو داشتم، بازی سر همین. نمیخواستم واقعا ضایعش کنم تو دوربین، ولی همه بچه‌ها سعی کردن که حداقل جلوی دوربین و به این همه مردمی که میبینن نشون بدن که خب اگه بازی به اینه که میدونی بازی چیز دیگه ایه بچه الناس. اگه بازی به اینه که پس بازی باید بکنیم. هیچ کی بازی نمیکنه به قول سروش. میدونی چه میگم؟ بازی به اینه که رأی بدیم دیگه، نمیدیم. بازی به اینه که خیلی کارا بکنیم. بازی مافیاه. آیا ما داریم طبق بازی مافیا عمل میکنیم؟ نه. این قشنگه، ولی سحرم باید همین کارو بکنه. باید پذیرشش رو بالا ببره و ترسش از این که قرار حذف بشه رو ببره. کمش، یعنی اینو چیز بکنه، چی میگن؟ کسمک واقعا. این به این فکر نکنه که آقا من قرار حذف بشم. اوکی، من الان مثال دارم میزنم، با کاری که خودم کردم احتمال خیلی زیاد برای اینکه فکر میکنه من هر چقدر بیام به اون آدم بگم بابا من حذف نمیکنم، ولی برای اینکه از این مطمئن شه که حذف نشه، مثال دارم میزنم، یعنی چیزی که تو ذهنم بر اساس رفتارهای خودش شکل گرفته میاد به من. مثلا ممکنه رأی بده ولی من به اون رأی ندارم، من حذف میشم، ولی داستان بدتر میشه برای اون آدم. دقیقاً. یعنی اعتمادی که اون داره برای خودش تلاش میکنه بسازه اتفاقا بیشتر فرو میریزه. این چیزی که داریم که خیلی وحشتناکه. میدونی آدمی که برای به دست آوردن یه چیزی اگر خیلی برات مهم بشه باید بدونی و میدونی من این الان این چیز برای من خیلی مهمه و من ممکنه به خاطرش پا رو همه چیم بذارم، رو خانوادم، رو دوستام. کسی که یه چیزی رو خیلی زیاد میخواد بعد ازش بترسی. خب و این آدم از اول اعلام کرده که من اینو خیلی میخوام و به خاطرش هر کاری میکنم. وقتی طبق اون عمل نمی‌کنیم، منم دلم، من نظرم اینه، من دلم نمی‌خواست اون آدمی که از نظرم دروغگو و نظر من دروغگو بردارم. میدونی نه، یعنی تایمی که من رفتم توپ همه پر نبود. می منظورم چرا باید یه آدمی رو برچسب دروغ بهش می‌زدم؟ تایمی که تو رفتی توپ همه پر نبود. کی مثلا؟ اون من برداشته شده بود، بقیه برداشته شده بودن، خود من یه دونه مونده بودم. خب احساس میکنم واقعا این نمیدونم چی بگم، ولی احساس میکنم که کار خدا بود که من نفر سومی بودم که رفتم برای انتخاب توپ. یعنی وقتی رفتم واقعا شوک شدم از این که دیدم یه دونه توپ خود سحر نیست، یه دونه توپ من نیست فقط، و بقیه ظرفا همه پر بود و واقعا خیلی خوبه که این اتفاق افتاد. چرا؟ چون وقتی که من اومدم با سحر حرف زدم می‌خواستم مطمئن بدونم که داره راست میگه یا دروغ. ببین این قضیه بگن هر کاری که میشه همه میگن چرا نه. قبول کن تو رو خدا اینو ازم. ببین این حرفی که زدی میگه که هومن برداشته شده بود. مثلا دیروز اومدم به مسعود گفتم الان انتخابم تو بودی. نه سر یه دقیقه گوش بده. میگی که هومن برداشته شده بود. من وقتی رفتم توپ همه پر بود، توپ خودم رو دیدم خالیه، شوک شدم و توپ تو رو دیدم یه دونش خالیه. خب اصلا یادم نیست، دقیقاً مطمئن نیستم، اصلا الان اعصابم خورده نمیدونم. توپ هومنم برداشته شده بود، اصلا اون سمت همه توپا پر بود سحر. آره پر بود. الان نظر ببین سحر اصلا با این کاری که سحر کرد اتفاقا نظر منو خیلی بدتر کرد نسبت به خودش. شاید اگر باهاش حرف میزدم و حتی به تناقض نمیخوردم شاید حرفاشو میپذیرفتم، ولی الان اصلا نمیتونم بپذیرم به خاطر اینکه به تناقض خوردم با حرفاش و شاید چون که با من به مشکل خورده و فکر کرده با من حل نشده مشکلش، منو وارد یه بازی میخواد بکنه. من یه همچین احساسی دارم. میخوایم بریم پیش بچه‌ها؟ آره این بر نمیدونم چه خبره، بریم. صدا زیاده، بریم چه خبره. میدونم عزیز من، میدونم، درکت میکنم. خب به خاطر شرایطی که پیش اومده خواه ناخواه من اون دفعه به سروش گفتم سروش رفتارهایی که میکنی، حرفایی که میزنی، این اکتو داری به همه میدی.
همونجوری که ساحل اون حرفا رو زد اون فلان کرد این عکسو داشت فکر می‌کنی که مثلا دروغی به من گفتی مگه از خودت مطمئن نیستی دروغی به من گفتی آیا خب من از خودم مطمئنم سحر من میگم تو شاید سوء تفاهمی داری یا اشتباه چیزی رو برداشت کردی با من در موردش صحبت من اگر کنی. سوء تفاهمی داشته باشم همینطوری که شهامتشو داشتم میگفتم توپتو برداشتم جوابش هم میدادم بهت مگه همه شما برای من توپ بر نداشتین خب شهامتش هم دارین میگین دروغگو هم دیگه چرا من نباید الان بگم دیگه این چیزی نیست که میگم آقا من فکر کردم فلان جا دروغ گفتی چیزی نداشتم فکتی نداشتم دیروز اومدم به مسعود گفتم همتون میگید چرا مسعود انتخاب کردی میگم به تو اعتماد دارم 100 به فلانی 98م اون یکی میگه چرا من 98م ببین تو اینجا نمیتونی همه رو راضی نگه داری متوجه منظورم میشی الان برای من امروز چون من دیروز مسعود انتخاب کردم برای مورد اعتماد ترینم اینو بفهم تو هم مورد اعتماد ترین منی آفرین اصلا همین اصلا تو نیستی اصلا من همین برای الان بر اساس دروغ دارم میگم تو اصلا هیچ جور دروغ نمیتونی بگی من برای همین شوکم همین دلیل رأی از روز اول خب حالا نمیدونم که این حرفا پیش اومد حس 100% آدم مطمئن و صادق و حس 100% آدم مطمئن و صادق یه دونه از مسعود گرفتی یه دونه از من گرفتی بعدش الان دارم ولی الان میدم. انتخاب اشتباهی کردی و یه حسی داری به من میدی که واقعا دارین با من بازی میکنید نمیدونم چیه داستان من الان واقعا گرفتین رو من میخواین منو بدین بیرون خب بدین بیرون نمیدونم مثلا احساسم میخواین یه بازی رو با من شروع بکنین واقعا نه چرا همتون از آب گلارود دارین ماهی میگیرین مثلا اون یکی که یکی ناراحت میشه اون یکی ناراحت میشه دیروز من میگم مسعود همه میگین چرا مسعود انتخاب کردی بابا دارم واضح روز متوجه منظورم میشی مثلا متاسفانه اینجا با هر کسی حرف میزنم میگن دارن تیم کشی یعنی من اصلا جرئت نمیکنم باهاش حرف بزنم با روزا حرف میزنم میگن با روزا دوسته با مسعود اوکی ام میگن چرا به مسعود اعتماد داری چرا به این صدی به اون فلانه الناز انتخاب میکنم به عنوان راستگویی میگن چرا منو انتخاب کردی من باید چیکار کنم میام تو خزانه ازم سوال میکنن دارم جواب میدم میرم پایین میگن خزانه طول کشیده مشکوک بودی یا داشتی بالا یه کاری میکردی بابا مگه دست منه همه چیز چیکار کنم واقعا اصلا واقعا نمیدونم باید چیکار کنم میگم من میگه چرا منو برداشتی میگه چرا من یه چیزی بهت بگم قشنگی زد من خودم به امیررضا برگشتم من که بلند نشدم رأی بدم منو صدا نکردن خب من به امیررضا گفتم من واقعا چون حوصله ندارم گفتم چون منو بلند نکردن گفتم که چون مثل اینکه 3 تا توپ تو خالی شد دیگه قطعش کردن خب من برگشتم به امیررضا گفتم من واقعا چون نمیدونم به کی اینجا بگم دروغگو اگه اوکی من توپ تو رو بردارم خب توپ تو رو بردارم که مثلا تو من ناراحت نشی آره اینم حتما همچین فکری کرده خب گوش کن اولش حرف زدم گفتم یکی رو برداریم یهو گفتن لطفا حرف نزنید مسعود گفت لطفا حرف نزنید حواست بود اولش تو ضبط بعدم میبینی من همینو گفتم حداقل یکی رو برداریم که اتفاقا دروغگو نیست مسعود گفت لطفا حرف نزنید که خط اشتباهی ندید و تو گفتی معذرت میخوام من یه چیزی گفتی اثر گفت ساکت یادته من اولش گفتم استرس هم حرف زدم منم همزمان با تو همین حرفا میزدم حتی میخواستم به تبسم بگم تبسم تو رو بردارن گفتم این اصلا همکاری نمیکنه الان میگه چرا من باید دروغگو باشم فلان بابا دیگه بگیر دیگه امیررضا حرف قشنگی زد گفت ممتنه چیکار کنم واقعا من انقدر شهامت شدم که بگم دروغ اگه بخوای بگی دروغ اونجا که بیرون بودیم خب برمیگرده میگه که من نمیدونم توپ یه سری خالی بود خواستم بردارم مثلا چون میدونستم الناز کسی بر نمیداره الان میام ازش میپرسم بیرون که اینو گفتم من النازو برداشتم همینو گفتم رأی ممتنع می‌خواستم بدم آفرین خب اینو چیزی نگفتم بعد الان اوکی ببخشید بعد الان میگه که چیزم ازش میپرسم مثلا میگم که دوباره دلیل تو بهم میگی و اینا بعد دوباره همینو گفت بعدش میگه که چیزه آخه موقعی که من اومدم مثلا توپ هومنم برداشته شده بود و توپ اینا برداشته شده بود نمیدونستم چی رو انتخاب بکنم ولی الان من این حرف خب این حرف شرایط منو درک میکنم من درکت میکنم خب ولی این حرف تناقض داره به خاطر اینکه من وقتی پا شدم 2 نفر قبل از من پا شده بودن چرا اینو میگم به خاطر اینکه پا شدم اومدم یه دونه توپ سحر نبود یه دونه توپ من دلیلمو ببین الان همه یه توپا پر بود
دلیلمو بگم. یه چیزی بگم، تو انقدر از تو همه بازی پاک می‌کنی. تری اینجا. خب به همین دلیل من هرچی کارو هم کردم. بگردی هیچی از تو نمیشه در آورد. خب ببین من نیستم اون آدم واقعا، به خودم مطمئنم. من اگر اومدم، من الان اونجا داشتم حرف میزدم، به بچه‌ها گفتم من میخوام برم با سحر اول از همه حرف بزنم تا اینکه برم سر میزای مختلف با بقیه در موردش حرف بزنم. به خاطر اینکه میگم اومدم گفتم شاید اونجا توی جمع همچین چیزی گفتی، اگر چیزی هست، سوء تفاهمی هست یا سوء برداشتی هست، با هم در موردش حرف بزنی که اگر من نباید بگم. اگر یه سوالی، من اگر چرا نباید بگم عشقم؟ من انقدر شهامت داشتم بلند شدم گفتم تو دیگه امیدوارم الان دیگه منو درک کنی. منم ازت تشکر کردم. پس دلیلش هم میگم اگه دروغگو باشی. یه چیزی من به شما بگم، از نظر من توی این جمع از برای خود من دروغگو داشتم که بگم واقعیت. حالا دیگه نباید که اسم بیارم که چرا به اونا برمی‌داشتی؟ ببین حالا شما نظرتون این بود که بازی کنید، هومن با هم صحبت کرد، بعدن این برنامه رو میبینید، نظرتون این بود که راستشو بگید. من دلم نمیخواست، اگر همونجوری که مگه مسعود نگفت اعتماد ما رو جلب کن، یه کاری کن که ما به تو باور کنیم، من دلم نمیخواست اگرم کسی از نظر من دروغگوه حداقل به 1000 نفر آدمی که دارن اینو میبینن برچسب دروغگویی بزنم. انقدر شهامتشو داشتم که حداقل چشم پوشی کنم و توپ کسی که دروغگوه رو بر ندارم. اوکی؟ ولی توپ تویی رو میاد جلو. نه ولی توپ تویی رو بفهم دیگه، منظورمو میفهمی؟ توپ تویی رو برداشتم. من نفهمیدم ولی الان به خاطر چیز دیگه اومدم کلا. توپ تویی رو برداشتم که همه این بیننده ها از اول بازی میدونن که چقدر آدم خفنی هستی و چقدر آدمی هستی که رویی و قطعا کسی فکر نمیکنه که تو دروغگویی. و همون حرفی که امیررضا زد، نمیدونستم کیو بردارم، یعنی اون کسی که میخواستم بردارم من نظرم دروغگو بود و نمیخواستم بردارم، حداقل نمیخواستم که آبروش بره دروغگو. ولی شما همتون انتخاب کردین که به من برچسب دروغگویی بزنید و این کارو بکنید. خب نه نمیتونم بگم واقعا. نمیگه دیگه اگه نمیگم دیگه. و اینکه بگم این بازی، حالا میگید بازی، من دارم با شما اینجوری بازی میکنم، اتفاقا من تو تیم شما هم، ولی الان متوجه شدم که نه این شکلی نیست. چون میدونید که بیننده ها این قضیه رو میبینن، اون آدمایی که یعنی من وقتی بلند شدم، حالا الان باز دوباره میگم یادم اصلا نیست تصویرو، سروش توپ نداشت، یعنی یه دونه یا 2 تا توپ داشت. خب به همین دلیل گفتم اگه سروش بدبختو بردارم که همش این شکلی بشه، تازه نبودم که بدبخت کیه؟ و 2 بار به تناقض خوردم. یه بار گفتش که من اومدم وسط وایسادم میخواستم توپو مثلا نمیدونستم مال کیو بردارم، مال هومن خالی بود، مال تو رو برداشتم. و دوباره یه بار دیگه که یه چیزی رو داشت توضیح میداد دوباره همین رو گفت، ولی دوباره اسم یه نفر دیگر رو گفت و گفتش که آره من نمیدونستم مال کی رو برداشتم، مال مثلا سروش خالی بود، مال خودم خالی بود دیگه، همینجوری مال تو رو برداشتم چون تو آدم مطمئن جمعی و مطمئن بودم کسی توپ تو رو بر نمیداره. آخه این چه دلیلی داره؟ و اینکه تو 2 بار به تناقض بخوری. اوکی بهت فشار زیاد اومده امروز، حرف زیاد شنیدی از همه ماها و شوکه شلوغ نکن که بخوای حرف تو مثلا به کرسی بنشونی یا بخوای منو قانع بکنی الکی که بگی نه من چون عصبیم نمیفهمم چی میگم یا اصلا حواسم نیست که دارم الان در مورد چیز رو اشتباه کردم. موقعی که اصلا چشم‌بندامونو کلا برداشتیم من دیدم مثلا توپ کی نیست. آخه تو مگه وقتی بالا سر توپ بودیم، من خودم اصلا به اشتباه وقتی نشسته بودم فکر کردم که مال من 2 تا بوده، چون از دور انقدر دور بود نمیدیدیم که اسم کی نوشته شده دقیقاً جلوی توپه. پس واقعا من این حرف اصلا نمیپذیرم، یعنی اصلا با منطق من جور در نمیاد اینکه تو بیای 2 بار حرف میزنی و دوبارش رو به تناقض بخوری و شلوغ بکنی بگی که نه تو رو خدا من درک بکنید بابا این همه حجمه به من اومده، من همه عصبی شدم، فشار بهم اومده و این کارو کردم. نمیخوام اصلا به کسی انگ دروغ نه، بزنم. آقا اصلا بگم بدبخت الان تویی. آره من بدبختم آره، دیگه. اوکی امروز من همه چی خودم به جون خریدم. یه دقیقه حرفتو قطع کنم. سحر اینقدر ببین من الان داشتم با سروش صحبت می‌کردم. یه لحظه خواهش می‌کنم. انگی نمیزنی. ببین همون جوری که تو اگه کسی به تو بگه تو هم دوست داری کسی توضیح بده، اینم همونطوره براش شک شده. حرفتو قطع می‌کنم. اینقدر سروش نکن. من الان داشتم با سروش صحبت می‌کردم. خود من که رفیق تو هم هممون رفیقیم، تو اتاق
اتفاق راپورتاژم گفتم من احساس میکنم این دوتا دارم تیم کشی میکنم. خب نکن که تو الان 24 ساعته من میخوام برم بیرون از اتاق. تو احساس میکنم تو بازم مثلا توی فاز دیگه باشی من یه چیزی بگم تو رو خدا. حالا وایسا. حالا چرا قهر می‌کنی؟ میدونی چرا همش اصلا نمیخواستم به کسی انگ بزنم. خب نباید بزنی. خوب گوش حالا هم سروش هم شما مگه نمیگید ما همه با همین؟ هر یه لحظه به حرف من گوش اصلا نمیذاری حرف بزنی. هی هم یه چیزو تکرار میکنی پشت سر رو رپیت. بذار چی بهت بگم 3 نفر از شما توپ برداشتن دیگه. از نظر من شما دروغگو نیستی. 2 نفرم سروش انگار برداشتن. آقا نباید بردارن مگه؟ نه من نگفتم نباید بردارن. با رفتار با رأی 3 نفر شما دروغگوی ویلا حالا یه جمله گذاشتن نمیشه. اما قبول کن که میتونه چیزی هم که در موردش ابهام داشته باشه یک دروغ باشه. مثلا میخوام به توضیح بدم که گلای تو خونه نمیتونن فکر بکنن که من برای این اومدم اینجا. خوب بذار بس من حرفمو بزنم. حرف من شاید یه حرفی باشه که تاثیر داشته باشه، مفید باشه از اون چیزی که شما ناراحت شدی. حالا فکر میکنم مثلا تو این دوربین الان شما شده دروغگوی بزرگ. اینجوری نیست. امکان داره دیروز من میدونستم در مورد شما داره چه اتفاقی میفته. همین که 7 نفر دیگه ساعت 7 غروب فهمیدن به حرف من گوش نکردی که الان داری 3 تا توپ میگیری. اگه 7 غروب فهمیدن که شما نگفتی، شما در واقع دروغ گفتی. پنهان کردم. پنهان با دروغ خیلی فرق عزیزم پنهان کاری تو ذهن تو میتونی جلو این بچه‌ها میتونن دور. بس 3 توپ نمیتونه بیانگر شخصیت 100% شما باشه. هی در موردش اعصاب خودتو خورد نکن و ادامهش نده. بذار دیگه چیز بشه. این یک چالشی بود که به صورت پنهانی بود و هر کسی میتونست بهتون توپو برداره. اصلا امکان داره زودتر بیان بردارن. من میگم از تو دروغ کوتاه تو این ویلا از تو چشش هم گفتم خودش میدونه. من میگم هستی اگر شما هستی. الان دارم بهت میگم نمیشه که از محک دروغ آدما رو سنجید که چیه. این سنگ محکی نیست. امکان داره 2 روز دیگه یکی بیاد یه اتفاقی بیفته که آخر ماجرا یه چیز دیگه بشه که تو مثلا با این حتی سفیدم بشی در مورد اون روز. اما اگه یه ذره باهوش بودید به این پی می‌بردید. حالا ما برای من مثلا کودرم نه شما رو نمیگم همتون. من نیازی که اینجا باشم که شما بگید. اگه یه ذره باهوش بودید یه مدل دیگه بازی می‌کردید. من پیش شما کاری که من کردم زدم دیگه. یه لحظه من پیش شما اومدم داشتم حرف می‌زدم. یه لحظه سحر من پیش شما داشتم حرف می‌زدم. یه ذره حرف زدیم. گفتم من برم اول با خود سحر حرف بزنم بعداً راجبش بشه حرف زد. که گفتم بیام اینجا شاید اونجا توی جمع نتونسته دلیل قطعیشو بگه بابت انتخابی که داشته. بیام باهاش حرف بزنم. اگر سوء تفاهمی یا سوء برداشتی نسبت به من داشته اینو حلش کنم براش. خب بعد دلیلی که اونجا آورد و برای من آورد و دوباره بهش گفتم که یعنی من ازش خواستم که دوباره دلیل تو بگو. اونو گفت و در ادامهش برگشت به من گفتش که من وقتی که اومدم انتخاب بکنم نمیدونستم کیو بردارم. توپ هومن خالی بود. الان دوباره وسط حرفت که با روزا داشتی اینو توضیح میدادی نمیدونستم کیو انتخاب کنم. فکر کنم توپ سروش خالی بود. من گفتم اونورم به شما بلند شدیم و همین صحنه رو دیدیم. من اون چیزی که الان تو ذهنمه اصلا امروز انقدر رو من فشاره که واقعا من نمیتونم فکر کنم. چرا دارید اینجوری با من بازی میکنید؟ بچه‌ها دارین واقعا مافیا بازی میشه این قضیه. دارید حجمه رو میریزین رو من. دارید اشتباه میکنید. کاری که با ساحل شد. اگه قرار بود حجمه بریزن رو تو کسی با تو حرف نمیزد. نه از این استرس من داری مثلا حالا من یه حرفی میزنم داری کره میگیری. با من حواسم نیست اصلا دارم چیو دیدم چیو کی دیدم. سناجی لازم من اجازه میدم. من چون میخوام از اتاقتون برم. من میخوام از اتاقتون برم. چون سکانسی که بعدش دیدم. سحر جان دوباره بلند شدیم. سحر جان عزیزم یه لحظه به حرف من گوش کن. من اومدم اینجا که بهت بگم شما هی در برابر اتفاقاتی که داره میفته اعصابتو خورد نکن. چرا؟ بکنم بیام بخندم جلو تو؟ نه بس نمیگم بخند ولی اینقدر فکر نکن که الان مثلا اصل اومده گفته دروغگوی ویلا تو هستی. مثلا شما فکر کنین الان میتونه نمیدونم حقیقت پیدا بکنه. وقتی همینجا 1 2 3 4 5 اومدن باهات صحبت کردن اومدن بهت بگن که عزیز من شما این رو اگر همینجوری تو ذهنت نگه داری که من مافیام این مافیاست ما همه حجمه داریم میریزیم رو تو اون موقع نمیتونی احساس واقعیت دوباره به ما نشون بدی. بعد فکر میکنم که با این گارد که من اونا الان در مورد من دارن این فکر رو میکنم. من اومدم بهت دارم میگم من اونجا ذهن من در نسبت به شما کلیره. اینم میتونه نسبت به صحبت دیروز باشه اما آیا مگه ما با هم بعد از ظهر صحبت نکردیم اینو حل بکنیم؟ شما هم سعی بکن فردا صبح خودت رو از همین الان
از همین الان فراموش بکنی که چه اتفاقی افتاده که حداقل اضافه اینجا خیلی هم چیز باحالی نیستش که الان من بخوام یه فکت غلط تو دستم بگیرم بیام بریزم روی تو، مگه اینکه تکرار بشه. اگه میبینی من هی با اون آقای هی دارم درگیرم به خاطر اینکه اصلا دیگه زندگی روزانه شده. الناز داره همین رو تکرار میکنه. نه این ابهامش اومد ازت پرسید. ببخشید من دارم میگم من تحت فشارم، یادم نیست که چه من تحت فشارم، یادم نیست که اون تصویری که دیدم اون موقعی بوده که بلند شدم یا اون موقعی بوده که همه بلند شدیم و دوباره اثر گفت بلند شین ببینید. چیزی که تو ذهنم ثبت شده. من نمیپذیرم حرفی که به من زده رو و به اصطلاح بهونه‌ای که آورده رو من نمیپذیرم. احساس میکنم که امروز حالا از وایبی که از روزا، حالا نمیدونم برنامهش با روزا چه شکله، ولی روزا باهاش اوکی شده، مثلا تبسم باهاش اوکی شده، به ظاهر پشت سر اصلا اوکی نیست و حتی از توپا رو من میدونم تبسم برداشته مال سحر رو، ولی میاد مثلا باهاش اوکی میگه نه تو قرار نیست بری بیرون تو فلان بشی، در صورتی که اصلا در پشت همچین چیزایی نیست و در ظاهر داره خودش رو باهاش اوکی نشون میده که هیچ وقت تو انتخاب رأی کسی نیاد. ولی چون من واقعا نمیتونم که مثلا با کسی مشکل داشته باشم یا مثلا با یه چیزی برخورده باشم تا اون موضوع برام حل نشده باشه، نمیتونم بیام تو ظاهر بهت بگم که نه من باید اوکی ام و بهت رأی نمیدم. تایمی که بلند شدم هومن نداشت، سروش هم نداشت. من با تو اومدم اینجا که سوء تفاهمی اگر داری حل بکنم. تو اصرار داری که من یه دیگه بگم. میگه نبوده دیگه، میگه نبوده. وقتی میگه من چیزی ازت ندیدم چرا میخوای چیزی بهش من نه اصلا این شهامتش داشتم که بگم توپ تو رو من برداشتم دیگه. عوض شده. دوبار حرف تغییر حالا شما بر این منوال بذار. اینو گفتم بلند شدم سروش نداشت، دوتا نداشت، هومن یه دونه نداشت، دوبار نبود. بر این منوال بذاره نازجان که واقعا پس من تصویرات رو قاطی میکنم. از پیشا پیش هیچ کس دیگه ای رو غیر از شما مثلا دوست خودت میدونست که کسی به شما رأی نمیده، مورد اعتماد ترین بودید و بعدش هم بلافاصله اومده گفته ما میگم که یه جایی خب به این مسئله کات بدیم و من نمیخوام بیشتر از اینم بهش فشار بیاد چون اصلا ارزشی نداره. من دوست ندارم تو هم داری نه میخوام خودش بدونه که مثلا برای شخص خود من اینکه بخوای یه نفری که همش گیر کارش هی بیایم بهش گیر بدی نه افتخاری داره نه اصلا قشنگه. صبحم اومدم باهات صحبت کردم گفتم دیگه اصلا اون ذهنیتش رو عادی مثل قبل چطور با هم دیگه میگفتیم میخندیدیم تو ذهن من تو کلیری. آره ولی من که الان میدونم که 3 نفر به من رأی دارن، برای من دیگه این ذهن من دیگه پاک که نیست. کی به تو رأی 3 تا رأی داری؟ 3 تا رأی این که من دروغگوام دیگه. من اینه. آقا من یه سوالی ازت دارم. ولی بهتون قول میدم من میخوام یه سوال ازت دارم. من یه سوال دارم. من اگه دیروز به دروغ گفته باشم امروز بیام ازت رأی بگیرم بین من و تبسم ما اینجا هستیم، دیروز من بهت یه دروغی گفتم، مثلا دروغ گفتم ببینم هر چیزی، حالا یه دروغی بهت گفتم دیگه، با کوچیک و بزرگش مهم نیست. امروز ازت بپرسم بین این جمع دروغگو کیه، میاد مال کی برمی‌داره تو پشو؟ خب منو دیگه تا دیروز تا امروز مثلا همون دیگه حرفم متوجه شدین. اول گفتم من گوش کنید کامل همتون، از نظرم 2 نفر و یا 1 نفر دروغگو تو ذهنم بود. اینو کامل گوش کنید. دروغگو توی ذهنم بود اما نخواستم توپش رو بردارم به این دلیل که احساس کردم که اگر ما همه با همیم نباید الان پشت هم بزنیم و من نخواستم که جلوی دوربین و بعداً اون شخص وقتی نگاه میکنه ببینه که من توپ دروغش برداشتم. تو اون دیوار میدونی چرا بعدش تو یه دروغگوی اصلی نخواستی بری توپ اینو برداری بدترش نکنی. من دارم میرم خداحافظ. خب دیگه بیننده اینو داره الناز تو دروغگو نیستی دیگه خیلی دیگه داره گفتی ممکنه رو سری بزن. چون دیروز مسعودو برای اعتمادم به حرفی که ببین روز اولم گفتم تو و مسعود برای من مورد اعتمادید، دیروز انتخاب کردم به مسعود اون حرفو بزنم، امروز انتخاب کردم مورد اعتماد بودنمو به تو نشون بدم. این مدلی 2 تا احتمال من میدم. یکی این که واقعا انقدر
ترسیده سحر. من سحر چون که آدمی که از روز اولی که تو بازی اومدیم فقط گفته به هر قیمتی شده میخوام تو بازی بمونم و من همیشه گفتم آدمی که به هر قیمتی میخواد یه چیزی رو به دست بیاره خطرناکه و من احساس میکنم خیلی بیش از حد میخواد که بمونه و این ممکنه پا روی هر چیزی بذاره بابت این قضیه و من احساس میکنم یکی این که انقدر ترسیده و چون روی ماها اینجوریه که میگه حالا نمیدونم شاید پیش خودش میگه الناز جسارت رأی دادن نداره و من برم به الناز این حرفو بزنم چون اون در هر صورت یا خودشو خراب نمیکنه، یعنی نمیخواد جلو دوربین خودشو خراب بکنه یا جسارتشو نداره یا هر چیز دیگه ای. احساس میکنم که اینجوری فکر کرده که من به اندازه کافی الان دشمن دارم، به اندازه کافی رأی دارم، چون وقتی هم باهاش صحبت میکنی 100 تا حرف میزنه، 100 تا دلیل میاره، یکی با یکی نمیخونه، 10 تا دروغ دیگه میگه، 100 تا فکت دیگه میاره و دقیقاً خیلی حرفاش با هم تناقض داره و من احساس میکنم که الانم دوباره باهاش صحبت کردم گفت من کلی رأی دارم همین الانشم و اینجوریه که احساس میکنه که ما قراره بهش رأی بدیم و به اندازه کافی رأی بد داره، پس میاد میره به یه آدمی رأی میگه دروغگو که واقعا احساس میکنه که جسارت رأی دادن بهش رو نداره یا به هر دلیلی رأی نمیده. اینجوری میخواد که کمتر روش رأی بیاد، یعنی رأی کمتری بگیره و دومین حالتش هم این که فکر میکنم واقعا شاید فکر میکنه که الناز دروغ میگه چون الناز آدمیه که حرف نمیزنه، هیچی نمیگه. خب خیلی ها روی این باورن که آدمایی که حرف نمیزنن خیلی موذیان و ممکنه که اینجوری فکر میکنه، من نمیدونم، یعنی این احتمال هم وجود داره. برعکس ضد و نقیض میدونید یعنی چی؟ ضد و نقیض، دروغگوترین و راستگوترین. من معیارم برای این قضیه راستگوترین بود. اگه مسعود انتخاب نکردم چون دیروز مسعود انتخاب کردم برای اینکه رازمو بهش بگم، گفتم دوباره نگم مسعود، همه بگم با مسعود تیمه. چرا؟ چه میتونم؟ آقا کی جرأت داره کسی به من بگه تو هر کاری میکنم شما میگید چرا همه تیمه. ببین شما همتون میگید تیمه، یعنی من میگم همه با هم تیمه. اگر توپ تو رو برمی‌داشت چه حسی؟ به خدا اصلا من مهم نه، میدونستم یه نفر یه مشکل داره دیگه، تمام شد. اصلا هر کاری میکنم ببین تو توسمی چی میگم، من اولشم گفتم مثلا با تو همکاری کنم، هماهنگ کنم، بگم یه سندروم چیز پیدا کرده براش یه چیزی داره فشار داده که میخواد هی خودشو کلیر بکنه، صاف بکنه. یه جایی چی میخوام بگم؟ هدف امشب چی بود؟ هدف چالش امشب در واقع یه جوری رفرنسش از برنامه‌ای که از اتفاقی که دیروز امروز افتاده بود و میخواستن بهش یه فشار دیگه وارد بشه که هی ما بیایم چیز بکنیم. من اینو دارم میگم آقا شما از نظر اینا 100 تا دیگه چالش هم بذارم، من یه بار به تو میتونم بگم در مورد اون دروغگو دیگه از اینجا به بعد اصلا اتفاق اشتباهی بوده یا نه، دیگه توضیح نده. اصلا تایمی نمیذارن که من بخوام به شما خودمو ثابت کنم. یه مسئله دیگه آقا ثابت شده، شما ثابت شده. من هر کاری که اینجا میکنم اون روزم سر میز شام باز داشتم حرف میزنم، گفتم مثلا فلانی مورد اعتمادمه. یه سکانس هومن میاد میگه چرا من 98م 100 نیستم، میگه منظورم چیه، همه رو نمیتونی راضی کنی. اون یکی میگه چرا من 98م، من اصلا نمیدونم. دیروز اومدم انتخاب کردم مسعود و مثال، حالا مثلا با سروشو دوباره یه گزینه دیگه، چرا مسعود؟ خب امروز دارم میگم آقا مورد اعتمادم الناز راستگوترینه، الناز انتخاب کردم. دوباره قطعا 2 روز دیگه دوباره دیگه الان یکی میاد میگه چرا از نظرت الناز باید ممتنع باشه، چرا من دروغگو بودم. حالا شما 2-3 روز دیگه رو ول کن. هر کاری میکنم باز نگاه یه چیزی گره داره. نه شما 2-3 روز دیگه رو ول کن. الان دیگه این چالش هم تموم شده. الان یکم دیگه سعی بکن ریلکس باشی، یکم آروم باشی. هر اتفاقی که افتاده نظرات هم گفتی. فردا هم آدم قبل از چیز باش. این یارو اسمش چی بود؟ من دیروز انتخاب کردم دیروز که راستشو به شما بگم شدم آدم بده. وای دیگه آقا ولش کن. تمام صحبت‌های تو رو ما الان 24 ساعت داریم میشنویم. تو یک بازی قرار گرفتم که همه الان دارن حجمه روی من وارد میکنن. البته من دوست داشتنی ام دیگه، بالاخره حجم میرم همه دوستم دارن دیگه. شاید هم واسه همین نگاه ها روی منه. من واقعا آدم بدی نیستم. من فقط دارم حرف میزنم. خب شما ازم خواستید. خب ما خواستیم، تو گفتی و الان با تمام دیتیل دیروز رو میدونه. منظور من اینه فردا دیگه ول کن، به خاطر اینکه ما فردا دیگه به موضوع شما نپردازیم. هم بعد از ظهر میان ترتیبمون رو میدن اینا. اگر
مثل تبسم، مثل مسعود، مثل سروش بیام فاز محبت بگیرم و به سحر بگم که نه تو قرار نیست حذف بشی، حالا بابا ناراحت نباش، حالا الان بیخیال شد دیگه، در موردش حرف نزن، بالاخره مشکل پیش اومده دیگه، ادامهش ندیم، اوکی باشیم، فردا یه روز جدید، حتی مثل روزا که گفت فردا یه روز جدید از اول شروع بکن. اگر مثل اونا با فاز محبت و دوستی، نمیگم حالا اونا هر نیت خودشون دارن، خودشون میدونن واقعا تو دلشون چی میگذره، ولی اگر من مثل اونا فاز محبت با سحر بردارم، سحر از من بیخیال میشه. ولی اگر حس بکنه که نه این اتفاق نمیفته و چون من تا حالا مثل خزانه نرفتم و هیچ چیز دیگه شبیه این نرفتم، اگر من به همین روشم ادامه بدم فکر میکنه که یه ترسی داره که من بهش رأی بدم و این اتفاق خواهد افتاد و اگر این حس ادامه پیدا بکنه و من راضیش نکنم که بیخیال من بشه، حتی شاید این کارو بکنم. یعنی شاید این اتفاق بیفته به خاطر اینکه دوست دارم که واقعا اون کسی که عدالت رو برقرار میکنه و حقشه اینجا ادامه دار باشه، نه کسی که حرفاش به تناقض میخوره یا کارایی میکنه که همه رو گره بزنه به هم به سر هیچی و الکی. و شاید این کارو بکنم و یه کاری بکنم که این حس رو نداشته باشه که من بهش رأی میدم و اینکه ولی میترسه از این که من خزانه برم یا اتفاقی مثل خزانه بیفته و من بهش رأی بدم و اونم در قبالش به من رأی بده یا خودش رو خنثی کنه یا حالا هر چیز دیگه، یا اصلا با سروش ببنده به من رأی بدن 2 رأی بشه، همچین چیزایی دیگه که خب دیگه بعدش من متوجهش نمیشم اگر همچین اتفاقی بیفته. اصلا ولش کن، یعنی دیگه تو بیا از اون بیرون، ما باید ببینیم اونجا چی میشه. و اینکه یک نفر 3 تا توپ پینگ پونگ یکی دیگر رو برداره بندازه تو گروه 3 نفر، دلیل برای این نمیشه. امکان داشت توپ من، اینکه الان 3 نفرم توپ منو بر نداشتن معکی نیستش که من قطعا خیلی آدم خوبی ام. الان الناز با اینکه یه توپش برداشته شده و همه بیننده و همتون میدونید که آدم راستگویی، ناراحت شده، نگین این حرفو. من حالا از نظر بچه‌ها نظر آروم اومدم و حالا اینکه حرف نمیزنم ولی اگر حرف بزنم شاید اون نکته رو میگم و ریزبینم و به جا میگم، ولی این دلیل بر این نمیشه که من هر چیزی رو ببخشم یا اینکه رأی ممتنع همیشه داشته باشم یا هر چیز دیگه. شما هر کدومتون اگه جای من بودین همینقدر ناراحت میشدید و توضیح میدادید. آقا یه سوء تفاهمی با تو بوده. با اینکه خودش میدونه راستگوئه، همه میدونن راستگوئه. من فقط گفتم شاید یه سوء برداشت باشه میگم دیگه که باهات همونجوری که شهامت داشتم گفتم توپ تو رو من برداشتم، حقیقتش هم میگم. خب من سوال دارم، تو انتظار داشتی که توپ تو بر نداره؟ منم یه تصمیمایی گرفتم باید بگیرم. اینجا اگه نزنی میزننت به خاطر بقای خودشون، به خاطر پوله. پس با دلیل با فکر میرم جلو. اینو میتونم ازت سوال نه انتظار نشم، ولی فکر نمی‌کنم 3 نفر توپ منو بردارن. آقا از 8 نفر و من یه اصلا دونه رفیقت میشه، 2 نفر میشه دیگه، 3 نفر به توپ تو برمی‌داره. فکر می‌کردم که انقدر باهوش هستین که یه مدل دیگه بازی کنید. حالا برید بفهمید منظور منو. میگه باهوش هستی. حالا بعدا میفهمید منظور منو. محسن مثلا من باش به مشکل خوردم و اون عذرخواهی کرد، پذیرفت، ولی اصلا همچین چیزی نسبت به سحر نمیبینم. اصلا نمیبینم، فقط داره شلوغ میکنه، فقط میخواد قانع بکنه، نه میشنوه نه حرفی میزنه که من پذیراش باشم و بهونه میاره نسبت به اینکه آره تو من به تو مطمئنم، تو من میدونم آدم دروغگویی نیستی، بچه‌ها میدونن و من فقط یه رأی ممتنع دادم. من واقعا نمیپذیرم اینو اصلا. خودتون باز با این مدل حرف زدن سر باز خرابترش میکنی. ول کن، تموم کن بره عزیزم، من تمومش کن. آینه خوبی هم داری. آینه منه. النازو برداشتم که حداقل 4 نفر دیگه شاید مسیر فکری من رو بگیرن و این کار بکنن که حداقل یک آدم مورد اعتمادی بره توی خزانه و ببینیم چیکار میخوام بکنن. یعنی باورم این بود که 2 نفر دیگه مغز من رو بخونن، وقتی میان میبینن الناز یه دونش کمه، بر اون اساس که واقعا الناز آدم دروغگویی نیست و صادقه، من این کارو کردم که خط رو بگیرن و 2 تای دیگه الناز رو بردارن و الناز بره توی خزانه.
مثلا وسط حرفات به قول خودت داری میگی من هی گیج شدم نمیفهمم چی میگم. این گیج شدم نمیفهمم چی میگم اما یه حرفی از دهنت در میاد هی بدتر سوء برداشت میشه در مورد تو. الان این که حالا سروش دلش خواسته از من حمایت کنه، این تیم کشی نیست. یه نفر دلش میخواد پشت من در بیاد، چرا بقیه باید فکر کنم مثلا میدونی الان من ممکنه مثال اصلا میخواستم توپ تو رو بردارم مثال، خب نداشتم رفیقمی حال نکردم آقا این برچسب رو بزنم، خب تیم کشی نیست، من معرفتمو میخواستم به تو ثابت کنم، تمام شد. همین تمام شد. شاید تو اگه داری میری اسب تروی دلت نمیخواد به من رأی بدی. مگه من روز اول نگفتم من هیچ جوره به شوهر دوستم رأی نمیدم. تیم کشی نیست، دلم نخواسته. کسی نباید از من گله بگیره چرا این کارو نکردی. نه نباید بگی کسی نباید گله بگیره. تو هم باشی از من حمایت کرده، همتون ناراحتی که از من باشی. اگه مثلا دارم میگم تو هم باشی، اگر مثلا الناز مثلا نسبت به تبسم همچین کار کنه شاید این فکر تو سر تو هم بیاد. هممون آدمیزادیم، توی بازی قرار گرفتیم که هر روز با یه داستانی داره با روانمون بازی میشه. الان تو با 3 تا رأی تو دروغگو نشدی که مثلا اصلا میاد اونجا میگه که تو به عنوان دروغگوی جمع شناخته شدی. واقعا تو دروغگو نشدی واسه ما حرفمون اینه تو سعی کن از این به بعد خیلی آروم باشی، چون هر چقدر اوج میگیری بیشتر مثلا میخوای یه چیزی توضیح بدی درستش کنی. یا من اینو تو میفهمم، خب تو دلت هیچی نیست، میخوای اینو درستش کنی ولی هی مثلا به قول خودت نمیفهمم دارم چی میگم، یه چیزی میگه هی بدتر میشه. قبول کن تمومش کن، بره از فردا بشو از انگار روز اولی که اومدی اینجا تموم شد و رفت. یه روز این اتفاق واسه تو افتاد، فردا ممکنه واسه من بیفته، پس فردا ممکنه واسه تبسم بیفته یا هر کس دیگه. الان فقط آروم باش، همه با تو اوکی‌ان، هیچکی با تو مشکلی نداره. اگه اتفاق دیروز نمیافتاد هیچ وقت 3 تا توپ تو خالی نمیشد. الانم واقعا من تک تک با بچه‌ها صحبت کردم، دیگه کسی این گاردو نسبت به تو نداره. آروم باش، فقط نمیخواد چیزی رو توجیه کنی، همه فهمیدن که چی به چیه. توجیه نیست همچنین بوستم بکنم آروم. افردا روز جدید که نمیتونم باشم ولی واقعا دیگه اصلا فردا اصلا از من نخواهید من واقعا حرف بزنم. من حرفی ندارم، میشینم شنوندم، هر کاری گفتید من همون رو انجام میدم. اینجا کسی ولی نیومده بازی کنه. نه تو همون سحر دیروز اینجا کسی نیومده بازی کنه ولی روزا اینو خودت هم میدونی. سحر روزای قبل باش، تمام شد و رفت. نمیخواد دیگه نه اعصابتو خورد کنی نه اتفاق خاصی افتاده که بخوای چیز کنی هی توضیح بدی. واقعا امروز کلا همه درگیر من بودن و واقعا انقدر فشار رومه و خستم و ناراحتم، اصلا نمیخوام دیگه گریه کنم، دیگه گریه هم انقدر کردم دیگه اصلا نای گریه ندارم، واقعا خستم. بذارید برم واقعا خداحافظ. اگه بری خزانه به نظر دکی رای میدی الان با توجه به شناختت از بچه‌ها؟ ترجیح میدم الان فعلا نگم. تو مسئله‌ای که میگه الان از من ناراحتی اونو بگو. مسئله اینه که من صادقم ولی احساس میکنم که تو اونقدری که باید یا من انتظار دارم با من صادق نیست. چرا این حسو میکنی؟ به نظر من تو هم داری وسط بازی میکنی. من اولین کسی بودم که گفتم همچین چیزی ممکن نیست. حتما یه داستانی پشت پرده هست، درش میارم. شاید دروغ نگفته باشی یا پنهانکاری شاید داری میکنی، اینو دارم میگم. من اینجوری نیستم، من دارم. من الان به خودت هم دارم، یعنی ممکنه رأی من خودت هم باشه. میگم اگه بخواد به قضاوت باشه من باید تو رو قضاوت بکنم که روزی که رفتی داخل مؤدب باش. من فقط دوست دارم میگم همتون برید تو خزانه ببینید چه حسیه. واقعا تو اصلا نمیفهمی. لطفا مسائل رو با هم قاطی نکن. این که من تک بودیم، اوکی تک بودیم، همه با هم بازی کنیم. چرا 2 نفر بازی میکنن بقیه نمیکنن؟ اینقدر نه سروش برای بقیه توجیه نکن. روی فرش قرمز تمام مارشو میشه وسوسه کشه تو رو عقب، چشمات مثل آسمون و بی بود پر از مهربونی و آرزو، بوی پول اومد و سیاه شد خیلی که پر بود از عشق و نور، رفیقای دیروزت رقیبای امروزن، پشت هر خنده
لحظه میکشه تو رو